ای دهنده عقلها فریاد رس، تا نخواهی تو نخواهد هیچ کس. هم طلب از توست و هم آن نیکویی، ما کیم اول تویی آخر تویی. هم بگو تو، هم تو بشنو، هم تو باش، ما همه لاشیم با چندین تراش. یاد ده ما را سخنهای رقیق، که تو را رحم آورد آن ای رفیق. گر خطا گفتیم اصلاحش تو کن، مصلحی تو ای تو سلطان سخن. کیمیا داری که تبدیلش کنی، گرچه جوی خون بود نیلش کنی. این چنین میناگری ها کار توست، این چنین اکسیرها اسرار توست. قطره دانش که بخشیدی ز پیش، متصل گردان به دریاهای خیش. پیش از آن کین خاکها خسفش کنند، پیش از آن کین بادها نسفش کنند. گرچه چون زائل شود تو قادری، کیش از ایشان واستانی و آخری. قطره کو در هوا شد یا بریخت، از خزین قدرت تو کی گریخت. آب و دریا جمله در فرمان توست. باد و آتش ای خداوند آن توست. گر تو خواهی آتش آب خوش شود، گر تو خواهی آتش آب خوش شود، ور نخواهی آب هم آتش شود. تو بزن یا ربنا آب طهور، تا شود این نار عالم جمله نور. تا شود این نار عالم جمله نور. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، مهمانان گرامی، بزرگان ارجمند و عاشقان شعر و موسیقی و راه عرفان، با کمال افتخار و شادمانی قلبی و نمایندگی از کانون فرهنگی جامی، شما را به محفل نورانی مولانای بلخی و سماح عشق خوش آمدید میگویم. شب سرشار از کلمات آسمانی، سرودهای روح انگیز و عاشقانه. امشب ما تنها به عنوان یک شنونده گرد هم نیامده ایم، بلکه همچون همسفران در یک سفری که به وسیله حکمت و زیبایی جاودان مولانا جلال الدین محمد بلخی هدایت می شود. ما گرد هم آمده ایم تا عطر کلام او را نفس بکشیم، آهنگ موسیقیش را احساس کنیم و بگذاریم دلهایمان در یاد عشق بگردد. عشق که همه آفرینش را به هم پیوند می دهد. امشب ما به حضور دانشمندان و سخنرانان برجسته سرافرازیم، به ویژه سخنران ویژه ما استاد فریدون مجددی که از سان فرانسیسکو تشریف آوردند، که سخنانشان راه مولانا را برای ما روشن خواهد ساخت.
همچنان با موسیقی عرفانی استاد علی پژوهشگر و رومی اکادمی و نغمه‌های عمیق و روحانی درویش خواجه احراری و سماع عرفانی بانو الهام محفل ما نورانی تر خواهد شد. آرزو دارم که امشب یادآور این باشد که عشق آغاز و انجام ماست و این شعر و موسیقی و سماع ما را به مرکز نورانی وجودمان نزدیکتر می سازد. با دلهای گشوده و جانهای شنوا آغاز می کنیم. در این قسمت از جناب محترم آقای لطیف محجوب خواهش می کنم تا برنامه ویژه را به معرفی بگیرند و مراتب خوش آمدیدشان را هم تقدیم شما بکنم. جناب محجوب. کانون جامی برنامه داریم در مورد جناب مولانا جلال الدین محمد بلخی یا رومی که خودش هیچ جاره هیچ یک از این القاب انتخاب نکرد، هر کس بوده به خود کش میکنه. میگه چی تدبیر ای مسلمانان که من خود را نمیدانم، نه ترسا نه یهودم من، نه گبر و نه مسلمانم، نه شرقیم نه غربیم، نه بریم نه بحریم، نه از کان طبیعتم، نه از افلاک گردانم، نه از هندم، نه از چینم، نه از بلغار و سقسینم، نه از ملک عراقیم، نه از خاک خراسانم. یک شخصیتی که 800 سال پیش خود شخصیت بین المللی میخواند و با تمام جامعه و ملت‌های جهان، تمام جوامع و ملت‌های جهان امروز شعر مولانا را به زبان‌های مختلف ترجمه میکنن و از او لذت میبرن و شخصیتی است به این حالت. به گفته خود مولانا که میگه که گر بریزی بحر را در کوزه چند باشد قسمت یک روزه. ما امروز آمدیم که بحر در کوزه بریزیم. برای از این که در 4 یا 5 ساعتی که ما و شما با هم صحبت میکنیم کافی نیست که ما بتوانیم این شخصیت مولانا جلال الدین به صورت صحیح با هم بشناسانیم، مگر چون شخصیت جناب جلال الدین بلخی یا رومی یک شخصیت بسیار مخصوص است. از او واسطه حتی اگر ما 4 یا 5 ساعت هم صرف کنیم و راجع به این شخصیت گپ بزنیم بسیار میآموزیم و لذت میبریم. خب چون وظیفه ما است که من را شروع میکنم با اجازه شما، گرچه شما مولانا جلال الدین میشناسیم، باز هم به صورت خلاصه یک صحبت کوچک درباره مولانا جلال الدین از چی وقت تولد شد و چی وقت وفات یافت و چی کارها کرد، مگر بسیار خلاصه چون بسیار دوستای عزیز هستند که این را ادامه خواهند داد. مولانا جلال الدین محمد بلخی مشهور به رومی، تولدش در 1207 میلادی، وفاتش در 1273 میلادی. پدرش سلطان العلماء بهاء الدین ولد با درک عمیق در تصوف در بلخ تولد یافت در زمان محمد خوارزمشاه و چون در این زمان بود که حمله مغول‌ها به طرف بلخ شروع می شد و همچنان رابطه خوب سلطان العلماء با خوارزمشاه نداشت، با 300 نفر همراهان با فامیل خود در 1219 به طرف غرب و مسافرت پرداخت و به قصد دیدن خانه کعبه شریف، به قصد حج خانه کعبه شریف
و تقریبا این مسافرت 9 سال گرفت. در سر راه خود با عطار در نیشاپور ملاقات کرد و در این زمان عطار یکی از نوت‌های اصرارنامه خود تحفه به جلال الدین داد. بعد به بغداد رفتن و از بغداد به شام و از شام به مکه معظمه به قصد حج و در برگشت دوباره به شام و از اونجا پس به طرف روم شرقی که در سال 1228 میلادی به روم شرقی یا به قونیه یا کونیه رسیدن و در اونجا اقامت گزیدند. 3 سال بعد از رسیدن به قونیه با حالولد وفات یافت و جلال الدین در حالی که 21 سال داشت تنها ماند و سرپرستی فامیل به دوش گرفت. استاد جلال الدین برهان الدین ترمذی 1 سال بعد از بلخ به قونیه آمد و به او پیوست و در تکمیل تحصیلات جلال الدین با او کمک کرد و به ترغیب ترمذی جلال الدین به شام و حلب رفت و در اینجا از نزد کمال الدین بن علاءالدین حلبی که در مدرسه حنفی بود تحصیلات خود ادامه داد تا به سن 33 سالگی که به دعوت سلطان غیاث الدین کیخسرو دوباره به قونیه برگشت. زمانی که جلال الدین به قونیه برگشت در میار یکی از بزرگان و فلاسفه بسیار بزرگ اسلامی امام محمد غزالی بود. یعنی هم در منطق اسلامی و هم در فلسفه اسلامی و هم در شریعت اسلامی یکی از برجسته‌ترین شخصیت ها بود و با گفته‌های میگویند که در بعضی از وقتایی که جلال الدین رومی صحبت میکرد اضافه تر از 5-6 هزار نفر از این درس میگرفتند. اما زمانی رسید که شخصیت جلال الدین تغییر کرد و این چی وقت بود؟ جلال الدین در سال 1245 با مردی روبرو شد به نام شمس و شمس جلال الدین از یک استاد فلسفه و استاد منطق و استاد شریعت به یک عاشق خدا تبدیل کرد و یک قمار بسیار بزرگی بود که رومی زد و در این قمار موفق شد. برای از اینکه شخصیتی بود که همیشه مورد احترام پادشاه وقت سلطان غیاث الدین کیخسرو بود و به دعوت شمس تمام شاگردای خود رها کرد و چیزی را که او بسیار دوست داشت خواندن کتاب بود و او را رها کرد و به سما و شعر و حال گرایی. و این حال چی بود که شخصیت مولانا را از یک عالم بزرگ به یک عاشق بزرگ تبدیل کرد. ما نمیخوایم که زیاد بگویم برای از اینکه من میفهمم که دوستای عزیز بعد از ما بسیار صحبت میکنن. ما میخوایم همین مرحله به مرحله از تغییر جلال الدین که در کتب و اشعارش محسوس است برای شما به اجازه شما بخوانم. میگیم مولانا به قمارباز تبدیل شد که اگر این در این قمار میباخت تمام شخصیت از او آلوده میشد. مگر خودش میگه خنک آن قماربازی که بباخت آنچه بودش و نماند هیچ الا هوس قمار دیگر. یا میگه زاهد کشوری بودم صاحب منبری بودم کرد قضا دل مرا عاشق و کف زنانید.
همی زاهد بود که به زودی بر سر بازار به سما پرداخت و بی از که مردم از او دور شوند بیشتر گرویده شدند. حتی ادیان دیگه و شخصیت‌های ادیان دیگه به مولانا جلال الدین روی آوردند. میگه پس غذای عاشقان آمد سما، که در او باشد خیال اجتماع. قوت گیرد خیالات ضمیر، بلکه صورت گردد از بانک و سفیر. یا میگه که زاهد بودم ترانگویم کردی، میخواره بزم و بادجویم کردی. سجاد نشین با وقار بودم، بازیچه کودکان کویم کردی. آنقدر تأثیر دیدار شمس آنقدر تاثیرگذار بر سر مولانا بود، در حالی که شخصیتی بود که به هزارها شاگرد داشت و هم مورد احترام عام و خاص بود. میگه که مرده بودم زنده شدم، گریه بودم خنده شدم. دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم. از یک حالت به یک حالت تغییر کردن و در مقام قرار میگیره که دیگه از اون نمیخواه بر بگرده و این مقام حال است. شمس برش نشان داد که چطور میتونه داخل مقام حال شود. و در این یگانه حدی که برای مولانا آمد همه چیزها را دیگه صفاتش داشت. صفات عشق با خدا بود و خود مولانا میگه عشق قهار است و من عشق قهار است و من مقهور عشق. چون شکر شیرین شدم از شور عشق. برگ کاهم پیش تو ای تند باد، من چه دانم که کجا خواهم فتاد. عاشقان در سیل تند افتاده اند، بر قضای عشق دل بنهاده. یک چیز دیگه که مولوی یا مولانا کرد، از تعلقات دست کشید. مکانم لامکان باشد، نشانم بی نشان باشد. نه تن باشد نه جان باشد، که من از جان جانانم دویی از خود بدر کردم. یکی دیدم دو عالم را، یکی جویم یکی دانم، یکی بینم یکی خوانم. اگر در عمر خود روزی دمی بی او برآوردم، از آن روز و از آن ساعت ز عمر خود پشیمانم. مولانا در سیر حال به چیزهای دست یافت که همه در آینده بود. سیر حال از نقطه نظر انجینری فکر کنین که ما در قرن 20 با انیشتین روبرو شدیم، نظریه نسبی انیشتین روبرو شدیم و همچنان با انرژی اتمی روبرو شدیم و این سیر حال مولانا او را قرنها به پیش میراند و از این چیزهای برای از او معلومات میداد که دیگه هیچ کس در 1200 تا 1250 به او آگاه نبود. یکی از او خود همین چیز است، تبدیل انسان است. تبدیل انسان از انرژی به ماده، از ماده پس به انرژی. گردش خود انسان است. میگه که کس جهان زنده اول آمدیم، باز از پستی سوی بالا شدیم. جمله اعضا در تحرک در سکون، ناطقان کنا الیه راجعون. مولانا در مورد انرژی اتمی باز هم در سیر ایره کشف میکنه. میگه آفتاب در یک ذره نهان، ناگهان آن ذره بکشاید دهان. ذره ذره گردد افلاک و زمین، پیشیان خورشید چون جست از زمین. یا میگه این خورشید نهان در ذره، شیر نر در پوستین بره. انرژی اتمی مولانا 800 سال پیش از انرژی اتمی میفهمید و چی میگونه میفهمید؟ این هم از تأثیرات حال بود. حال
که من در قسمت آخر در او صحبت میکنم کم باری. گذشته از زمان گذشته و از آینده است که از هر دو به طرف صفر تقرب میکنیم، چون خداوند قدیم است و ما از قدیم به وجود آمدیم. تمام جهان از قدیم به وجود آمده و ما همه حادث هستیم که از قدیم به وجود آمدیم، مگر سرنوشت ما پس با قدیم است. نمیگیم انا لله و انا الیه راجعون. و این شما در شعر مولانا همه جا میبینید. در شعر مولانا میبینید که میگه کاش که هستی زبانی داشتی، تازه هستان پرده ها برداشتی، هرچی گویی این دمی هستی از آن پرده دیگر برو بستی. بدان آفت ادراک آن حال است و قال، خون به خون شستن محال است و محال. و متاسفانه امروز بسیاری از کسایی که در فکر میکنن که اسلام رو میفهمن، یکی از چیزای چیز که میگه موسیقی حرام است، در حالی که مولانا میگه که مطرب آغازی پیشی ترک مست، در حجاب نغمه اصرار الست. هر نفس نو می شود دنیا و ما، بی خبر از نو شدن اندر بقا. شما ببینید که این 800 سال پیش سایکل وجود انسانه که ما امی خود سلهای وجود ما در هر روز میلیون ها سل ما میموره از زمین و از جان ما جدا میشه و پس نو میشه. و در 800 سال پیش میرسه هر نفس نو میشود دنیا و ما، بی خبر از نو شدن اندر بقا. عمر همچون جوی نو نو میرسد، مستمری می نماید در جسد. یا میگه که از جمادی مردم و نامی شدم، و از نما مردم به حیوان سر زدم. مردم از حیوانی و آدم شدم، پس چه ترسم کیز مردن کم شدم. حمله دیگر بمیرم از بشر، تا برارم از ملائک پر و سر. بار دیگر از ملک قربان شوم، آنچه اندر وهم ناید آن شوم. زمان یکی از مهمترین چیزایی است که در قرن 20 کشف شد. زمان نسبی در قرن 20 کشف شد که بیگ بنگ، وقتی که بیگ بنگ صورت گرفت، فضا و زمان و همه چیز از این نقطه شروع شد. خداوند در بی زمانی است، یعنی همه چیز به نزد خدا یک نقطه است، بیشتر نیست. از او واسطه است که خداوند هیچ فکر نمیکنه، قطعا فکر نمیکنه، برای از اینکه همه چیز مثل نقطه است، اول و آخر و همه چیز به خدا مثل یک نقطه است. و مولانا میگه که بهترین چیز است که شما از میگه صوفی ابن الوقت باشد ای رفیق، نیست فردا گفتن از شرطی طریق. فکرت از ماضی و مستقبل بود، چون از این دور است مشکل حل بود. میگه 24 ساعت ما به گذشته و آینده و هیچ کدام را ما نمیتونیم حل کنیم. به هیچ کدام نه گذشته را میتونیم حل کنیم و نه به آینده دسترسی داریم. چون بود فکرت همه مشغول حال، نایدن در زیر تو ذهن تو فکر محال. جمله تلوین ها ز ساعت خواست است، زست از تلوین که از ساعت رست، از تلوین که از ساعت برست. چون ز ساعتی بیرون شوی، چون نماند محرمی بیچون شوی. چقدر این سنس میکنه شما، چون خداوند در بی زمانی است. شما اگر از گذشته و آینده به طرف صفر زمان تقرب بدین و در حال همون یک ثانیه که شما از زمان بیرون میشین، به میلیون ها مسافات سیر میکنین و میلیون ها معلوماتی رو میگیرین که عقل ما و شما نمیتونه او را فعلا بگیره. و این هست حالی که وقتی کسی مثل جلال الدین رومی با حال داخل میشه،
800 سال بعد پیش بینی میکنه که آفتاب در یک ذره نهان، ناگهان آن ذره بگشاید دهان، اندک اندک گردد افلاک و زمین، از زمین برجست چون آن نازنین. ما نمیخوایم بیشتر وقت شما رو بگیرم. در آخر فقط یک شعر کوتاهی میخوانم، اگر غفور جان همکاری کنن. این شعر است که به نظر من وقتی که مولانا خدا را در خود احساس میکنه میخوانه. سلام و درود بر همه حاضرین محترم و مهمانان گرامی. به بزم مولانا جلال الدین بلخی و سماع عشق در کانون فرهنگی جامی خوش آمدید. امروز سخن از عشق است فراسوی معیارها، عشقی که از برخورد دو مرد بزرگ شمس و مولانا به میان آمد. تمام ویژگی های این عشق از بیقراری و شوریدگی گرفته تا حسرت و امید، تا ذوق و پایکوبی، با هیچ عشق و محبت، سرسپردگی و شیدایی بشری قابل مقایسه و توجیه و تفسیر نیست. برای توصیف شکوه این عشق باید به سخنان خود او که در جهان طوفانی برپا کرده است گوش فرا دهیم. از استاد با دین بها خواهش میکنیم تشریف بیارن روی استیج و صحبت خود ایراد بنمایند. تشکر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضرات عالی، سروران عالی قدر، حاضرین محترم، دوستان گرانمایه، خواهران محترم و برادران گرانمایه همه، ما هم به نوبه خود مراتب حرمت و احترام و خوش آمدید خدمت شما تقدیم میکنم و حضور شما در این محفل بسیار بزرگ و علمی و عرفانی خوش آمدید میگویم. سخنان زیبای عرفانی و علمی قبلا از آقای انجینر لطیف جان محجوب شنیدیم و قرار است که سخنان عرفانی و مفصلتر هم از جناب فریدون مجددی بشنویم. ما دو مرحله سخنرانی عرفانی که یکی طی شد و دیگر انشاءالله انتظار داریم به عزیزان دل میگذاریم و صرف به تعقیب صحبت شیرخانی محبوب جان من هم میخوام که به ارتباط محفل امروز صحبت بسیار مختصری به زبان شعر با شما عزیزان دل داشته باشم. باز امروز است عرفان بزم ما، ساز نو از ناله نی عزم ما.
محفل کانون جامی گشته باز تا به اهل دل کنیم عرض نیاز. با کمال مهر و حرمت هم صدا، با محبت، با خلوص و با صفا، لطف ایزد جمع یاران هم نوا، اهل دل، اهل نظر، اهل وفا، عزت دیدار بخشیدن به ما، پا نهادن بر سریر چشم ما. پس یقین افزون شود از کل شی، زینت این مجلس از آوای نی. بزرگان شارحین مثنوی در شروح مثنوی بعضی بشنو از نی چون حکایت می کند، نیر خود مولانا تعبیر کردن که خود مولانا خود به نام نی یاد کرده. پس ما هم به مجلس مولانا وقتی که هستیم میگیم که پس یقین افزون شود از کل شی، زینت این مجلس از آوای نی. بله، آوای مولانا است. نی حکایت از محبت می کند، زنده‌ات از خواب غفلت می کند. نی نباشد همدم هر مرز و بوم، نی بود همراز مولانای روم. نی به رمز و رازهای معنوی، نی به رمز و رازهای معنوی، مطلع حسن است اندر مثنوی. آن کلام بی بدیل مولوی، شرح عرفان جمیل مولوی. محفل امروز خاص از مولوی است، محفل امروز خاص از مولوی است. شرح گفتار ز سیر معنوی است. رفته بودم قونیه 2 سال پیش، رفته بودم قونیه 2 سال پیش، همسفر با نازنین فرزند خویش. طارق فرزند محبوب پدر گشت حاضر تا که باشم همسفر. بعد در سیر هوا بستم کمر، جانب قونیه بنمودیم سفر. وارسیدیم در دیار مولوی، مأمن و دارالقرار مولوی. وقت خود کردیم نثار مولوی، ایستادیم بر مزار مولوی. ایستادیم بر مزار مولوی. سوره اخلاص و الحمد و ثنا، ختم آیات ز قرآن صفا، بر روال توفه با دست دعا. عرضه کردیم با قبولش از خدا، راحت دلهاست طیف تربتش، روشنی بخش است سر وحدتش. در طریقت گشته عشق عرفان او، نه سلوک زود در امعان او. بیشتر
آقای لطیف معجوب توضیحات خوبی دادن که مولانا وقتی به سیر طریقت رو کرد تصوف عشق انتخاب کرد، نه تصوف زوره. تصوف عشق وابستگی به انسان است و انسانیت و فقط با انسان سر کار داره که انسان چه یک موجودی است و چه یک مخلوقی است و چه مخلوق قابل حرمت و احترام است. در طریقت گشته عشق عرفان او، نی سلوک زود در امعان او. عشق او را سلک و آیین است و بس، در محبت جاده دین است و بس. او که می گوید اندر مثنوی آن کتاب حسن سیر معنوی، چی میگه؟ از محبت نوری می شود، از محبت نوری می شود و از محبت دیو حوری می شود. از محبت خارها گلشن شود و از محبت دیده ها روشن شود. راز و رمزی هوست راز عشقی او، سر الله هوست ساز عشقی. خوش چه باشد تازه استاد سخن، از خلیلی آن ابرمرد کهن. عشق را از شعر او تضمین کنم، نظم گفتارم بدان آذین کنم. او که اندر وصف عشق و معرفت، می نماید این چنین طرح سفر. ای خوشا عشق و خوشا سلطان عشق، ای خوشا فرمانده و فرمان عشق. ای خوشا عشق و خوشا سودای عشق، داستان درد جان افزای عشق. پادشاه عشق در ام البلاد، سکه بر نام جلال الدین نهاد. پادشاه عشق در ام البلاد، سکه بر نام جلال الدین نهاد. عشق باشد آفتاب معنوی، تافته از قلب پاک مولوی. با نوای نی سرود آسمان، دم بدم خواند به گوش خاکیان. بشنو از نی چون حکایت می کند، بشنو از نی چون حکایت می کند. از جدایی ها شکایت می کند. نی حدیثی عشق پرخون می کند، قصه های سوز مجنون می کند. که از نیستان تا مرا ببریده اند، از نفیرم مرد و زن نالیده اند. شاد باش ای بلخ و ای فرزند بلخ، ای مهین فرزند بیمانند بلخ. من درون آستان پیرناب، بهر شهر قونیه کردم خطاب. افتخارت باد ای ملک خدا، افتخارت باد ای ملک خدا. برگرفتی در برت خورشید را، ذره ها بر وصل این خورشید نور. می نمایند طوف از هر راه دور. من به عشق مولوی افسون شدم، عاشق لیلی شدم، مجنون شدم. کی شود درکت کلام مولوی، کی شود درکت کلام مولوی، تا نگردی مست جام مولوی. عشق مولانا به سر وحدت است،
غیر واحد هر چی میبینی بت است. تازه سنگت بر نیایی ای نگین، تازه سنگت بر نیایی ای نگین، کی شوی تو خاتم حق الیقین، کی شوی انگشتر حق الیقین. ما کجا و دم ز عشق مولوی، ما کجا و درک راز مثنوی. من ندانم فاعلاتون فاعلن، پس چه گل را بشکفم اندر چمن. بی که میدان را به اهل گفتگوی، واگذاریم تا شوند در پار و پوی. از معانی برگشایند حرف را، در کلام آرند نحو و صرف را. یک دمی از عشق و عرفان دم زنند، زخم دل از معرفت مرهم نهند. پس چه خوب است بشنویم زهل سخن، طرفه طبیان از نیستان کهن. گوش جان معطوف گفتارش کنیم، حاصلی از در شهوارش کنیم. تشکر. نگفتمت مرو آنجا که آشنات منم، نگفتمت مرو آنجا که آشنات منم. در این سراب فنا چشمه حیات منم. وگر به خشم روی 100,000 سال ز من، وگر به خشم روی 100,000 سال ز من، به عاقبت به من آیی که منتهات منم. نگفتمت که به نقش جهان مشو راضی، نگفتمت که به نقش جهان مشو راضی، که نقش بند سراپرده رضات منم. نگفتمت که منم بحر و تو یکی ماهی، مرو به خشک که دریای با صفات منم. نگفتمت که چو مرغان به سوی دام مرو، بیا که قدرت پرواز و پر و پات منم. نگفتمت که تو را ره زنند و سرد کنند، که آتش و تپش و گرمی هوات منم. نگفتمت که صفتهای زشت در تو نهند، که گم کنی که سر چشمه صفات منم. نگفتمت که مگو کار بنده از چه جهت نظام گیرد، خلاق بی جهات منم. اگر چراغ دلی دان که راه خانه کجاست، وگر خدا صفتی دان که کدخدات منم. وگر خدا صفتی دان که کدخدات منم.
در این بخش برنامه باز هم شعر داریم به صدای آقای محمد معینی، عضو انجمن قلم و اندیشه. از شما خواهش میکنم آقای معینی تشریف بیارین روی استیج. آفتاب امروز بر شکل دگر تابان شده است. آفتاب امروز بر شکل دگر تابان شده است. در شعاعش همچو ذره جان من رقصان شده است. مشتری در طالع است و نور و زهره در حضور. یار چوگان زلف مهرو میر این میدان شده است. هر قدح که از می دهد گویی بگیر و هوش دار. هوش که دارد عقل دارد، عقل خود پنهان شده است. بزم سلطان است اینجا، هر که سلطانی است نوش. خوان رحمت گسترید و ساقی اخوان شده است. ساقیا پایان رسیدی، عشق را از سر بگیر. پا چه باشد سر چه باشد، پا و سر یکسان شده است. با تشکر از محبتتون. تشکر از آقای معینی که با صدای گرم خود اجرای زیبایی داشتند. زنهار مگویید که فهم کردم، هرچند بیش فهم و ضبط کرده باشی، از فهم عظیم دور باشی. فهم این بیفهمی است، خود بلا و مصیبت و خرمانی تو از آن فهم است. تو را آن فهم بند است، از آن فهم می باید رهیدن تا چیزی شوی. تو گویی که من مشک را از دریا پر کردم و دریا در مشک من گنجد. این محال باشد. آری اگر گویی که مشک من در دریا گم شد، این خوب باشد و اصل این است. برگزیده از کتاب فی مافی مولانا. تشکر. در این بخش برنامه از آقای طارق بها همکار عزیزم خواهش میکنم تشریف بیارن شعر به شما دکلمه کنن. ماشاءالله برنامه امروز هم از برکت مولانای بزرگ جمع خوب و پر محبت و بزم عاشقانه است. شعری است از حضرت مولانا خدمت شما دکلمه میکنم. آه چه بی رنگ و بی نشان که منم، آه چه بی رنگ و بی نشان که منم. کی ببینم مرا چنان که منم. گفتی اسرار در میان آور، کو میان اندر این میان که منم. کی شود این روان من ساکن، این چنین ساکن روان که منم. بحر من غرقه گشت هم در خویش، بوالعجب بحر بی کران که منم. این جهان وان جهان مرا مطلب،
که این تو گم شد در آن جهان که منم. این جهان وان جهان مرا مطلب، که این دو گم شد در آن جهان که منم. فارغ از سودم و زیان چو عدم، طرفه بی سود و بی زیان که منم. گفتم ای جان تو عین مایی، گفت عین چه بود در این عیان که منم. گفتم آنی بگفت های خموش، در زبان نامده است آن که منم. گفتم من در زبان چو در نامد، اینت گویای بی زبان که منم. می شدم در فنا چو مه بی پا، اینت بی پای پادوان که منم. بانگ آمد چه می دوی بنگر، بانگ آمد چه می دوی بنگر. در چنین ظاهر نهان که منم. شمس تبریز را چو دیدم من، نادره بحر و گنج و کان که منم. نادره بحر و گنج و کان که منم. تشکر. در این قسمت از برنامه از جناب دکتر خلیل الله افضلی خواهش میکنیم که روی استیج تشریف بیارن. ایشان یکی از پژوهشگران در دانشگاه UCLA هستند که یکی از غنایم فرهنگی و ادبی ما هستند. جناب آقای افضلی. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت همه حضار گرامی، خانم ها و آقایان. خیر مقدم عرض میکنم خدمت مهمان ویژه برنامه جناب استاد فریدون مجددی و همچنین دوستان همزبان ایرانی ما. در خدمت شما هستم با بحث مختصری در باب سنت شرح نویسی بر آثار مولانا، عوامل و دلایل شرح نویسی و معرفی چند چهره مطرح از شارحان آثار مولانا و همچنین نگاهی بسیار کوتاه و گذرا خواهیم داشت به بحث شرح نویسی آثار مولانا در افغانستان و در میان پشتون ها. امیدوارم که مفید باشه برای همه دوستان. اگر اسلاید اول بیارم. خب بحث با این آغاز میکنیم که آثار مولانا پس از این که مولانا سرود مثنوی خود دیوان شمس با استقبال بسیار گسترده مواجه شد، صدها نسخه و بلکه هزاران نسخه خطی از آثار مولانا کتابت شد در شهرهای مختلف، در خود قونیه، در انقره، آسیای صغیر و ایران امروزی، در افغانستان، در آسیای میانه، در هند، در جاهای مختلف کاتبان به تکثیر آثار مولانا پرداختند. شاید آثار مولانا یکی از شاید تنها عنوان‌هایی باشه که ما بیشترین آثار در کتابخانه‌های دنیا فعلا نسخه‌های مثنوی است، نسخه‌های دیوان شمس است. این نشان میده که آثار مولانا بسیار مورد استقبال طبقات مختلف مردم قرار گرفته بوده. بعد خود آثار مولانا به حد و به ویژه مثنوی به حد برای مردم ارزش داشت، قداست داشت که معمولا مثنوی به تنهایی مردم به کار نمیبردن، حتما میگفتن مثنوی شریف. به خاطر این بود که مثنوی پر از
آیات قرآن بود، پر از احادیث بود. به این خاطر برای مردم بسیار اهمیت داشت همواره مثنوی در کنار قرآن شریف در روی طاقهای خانه میگذاشتن. به این سبب یعنی همواره مثنوی شریف میگفتن و برایشان بسیار اهمیت داشت. این نشان دهنده جایگاه مثنوی در بین طبقات مختلف مردم بود. و همین خاطر بود که خلاصه سازی های و فشرده سازی های فراوانی هم از آثار مولانا به وجود آمد، به خاطری که برای همه مردم مقدور نبود که 6 دفتر مثنوی و 25-26 هزار بیت مثنوی با خود داشته باشند. به این خاطر شارحان مختلف یا سرایندگان مختلف و پژوهشگران مختلف دست به خلاصه سازی مثنوی زدن. خلاصه های مختلفی ما در قرنهای مختلف داریم که من در ادامه باز به اونها اشاره خواهم کرد. همچنین شرح‌های مختلف نوشته شد، لغتنامه‌های مختلف برای آثار مولانا نوشته شد که همه اینها نشان دهنده جایگاه مثنوی و استفاده فراوان مثنوی در جوامع فارسی زبان بود. حلقه‌های مثنوی خوانی هم در کشورهای مختلف، در شهرهای مختلف شکل گرفت. در جلسات مختلف طریقه‌های صوفیه به خوانش مثنوی می پرداختن. من چند وقت پیش یک تحقیق داشتم در باب جریان‌های مقامات نویسی در بین صوفیه افغانستان و شمال غرب افغانستان در سده 19 و 20. در اونجا متوجه شدم بعد از قرآن شریف مثنوی اثری است که بیشترین رجوع صوفیان افغانستان در قرن 19 و 20 به مثنوی داشتن. یعنی بعد از اینکه نماز صبح می‌خواندن اینا شروع میکردن به مثنوی خواندن، یعنی برنامه روزانه اینها بوده. این جایگاه مثنوی در اون زمان در بین طریقه های صوفیه و ویژه طریقه های نقشبندیه چشتیه نشان میده. و همچنین ما خب میفهمیم که طریقه های حتی طریقه مولویه بر پایه آرا و افکار و آثار مولانا جلال الدین بلخی تأسیس شد و همچنان هنوز هم در خود کشور ترکیه وجود داره. و امروزه هم چاپ گسترده آثار مولوی یا مولانا که ما میگیم در افغانستان در کشورهای مختلف، ترجمه های مختلف به زبانهای گوناگون و رمان هایی که نوشتند، فیلم هایی که تهیه شده، سریال هایی که تهیه شده در باب مولانا، فستیوال هایی که در خود قونیه و در کشور ترکیه برگزار میشه، فستیوال های سما، اینا همه نشان دهنده جایگاه بسیار برتر و مهم مولانا جلال الدین بلخی در میان شعرای فارسی زبان هست. یعنی شاید گفت که شاید بلندترین و تابترین جایگاه از این منظر داشته باشه که مردم مختلف همچنان به او مراجعه میکنن و آثار او میخوانن. بعدی باشیم. و همین خاطر هم بود که یعنی ما در آثار شعرا و اندیشمندان مختلف توصیفات مختلف مثنوی داریم. یکی از توصیف‌های بسیار مهم و بسیار آشنایی که همه شما شاید شنیده باشین توصیفی است که شیخ بهایی آملی از مثنوی داره. میگه که من نمیگویم که آن عالی جناب نیز هست پیغمبر ولی دارد کتاب، مثنوی معنوی مولوی هست قرآن در زبان پهلوی. مثنوی او چو قرآن مدل هادی بعضی و بعضی را مزل. یعنی شیخ بهایی اشاره به این قضیه میکنه که مثنوی کتاب بسیار ارزشمندی هست، اما هم میتونه که برای بعضی گمراه کننده باشه و برای بعضی هم میتونه راهنما باشه. بعدی باشه. مولانا چنان جایگاهی داره که تا همین امروز چنانچه پیشتر هم اشاره شد افراد مختلف به کلام او عشق می‌ورزند، میخوانند، حفظ میکنند و حتی بعضیا بر روی سنگ قبرهای خود نوشته میکنند. سید میرعلی شاه گیلانی یکی از مشایخ چشتیه در پاکستان هست، در اسلام آباد بسیار مطرح بوده. این سفارش کرده بوده که بعد از مرگ او همین شعر شیخ بهایی که پیشتر برای شما خواندم بر روی سنگ قبر حک بشه و همچنین اشعار دیگه از مثنوی را هم
بر روی سنگ قبر خود خواهش کرده بوده که حک کنن که تصویری از سنگ قبر او که حاوی اشعار مولانا هست اینجا خدمت شما قرار داره. بعدی اما در پهلوی این همه عشق و علاقه‌ای که به آثار مولانا وجود داشته، همزمان اعتراض‌هایی هم بر شعر مولانا وجود داشته و اتفاقاً که اعتراض‌ها از همان زمان حیات خود مولانا در واقع شروع شده بود. خود مولانا میشنید که در مجالس مختلف، در محافل مختلف کسان نقدهایی دارن بر آثار او، اعتراضهایی بر آثار او دارن. از این سبب در آثار خود اشاره به این موضوع هم کرده. خب علت این اعتراضها هم این بود که بعض مفاهیم و بعض مطالب در مثنوی آمده بود که برای مردم خیلی قابل فهم نبود. بله، چون قصه ها و تمثیل ها و حکایت هایی از زندگی مردم عادی و حکایت های روزمره زندگی در مثنوی زیاد آمده بود، بعضی ها انتقاد داشتن که چرا مولانا خیلی مفاهیم بلند و بسیار عرفانی، هرچند هست این مسائل هم در آثار مولانا، ولی یکی از انتقادها بود بر آثار مولانا ذکر بعضی مسائل جنسی و بعضی الفاظی که از نظر جامعه او زمان الفاظ رکیک محسوب میشد در آثار مولانا برایشان قابل قبول نبود. از زبان کسی که به عنوان شیخ و مراد و پیشوای اونها در اون زمان بود، مردم نمیتونستن، یعنی قابل قبول و قابل پذیرش برایشان نبود. این یکی از انتقادها و نقدها بر آثار مولانا بود. بحث دیگه سخنان شطح‌آمیزی بود که در کلام مولانا ما می‌دیدیم. خب نگاهی که مولانا به شمس داشت و بی‌پروا او نگاه عاشقانه‌ای که به شمس داشت در جاهای مختلف او بیان می‌کرد، این هم برای مردم قابل درک نبود. و حتی رفتارهایی که مولانا با شمس داشت، در پی شمس بود، خب دیوانه او شده بود از فراق او، یا مدتی که او آمده بود، مدت‌های زیادی که با هم در کنار هم در یک اتاق بودن، اینو همه برای مردم قابل درک نبود، قابل فهم نبود. از این سبب نقدها و اعتراضهای جدی بر مولانا و بر رفتار او میکردن. یا مثلا پیشتر شعرهای فراوان ذکر شد در باب مولانا، ای که مثلا در بازار قونیه یک بار شروع کرد به سماع. خب مردم توقع نداشتن از کسی که به اصطلاح به عنوان پیشوای طریقه اونا هست، همه به او ارادت دارن، بعدی به داخل بازار برقصه و سماع کنه و اینا سبب شده بود که بعضی نقدها و بعضی اعتراضها بر کلام مولانا در زمان حیات او آغاز بشه که مولانا هم اشاره به نقدها داره. بعدی تعدادی چند بیت آوردم از خود مثنوی که اشاره به نقدهایی هست که در زمان حیات مولانا هست و مولانا در مثنوی به این قضیه اشاره میکنه که پیش از آن که این قصه تا مخلص رسد، یک قصه داره بیان میکنه، ولی در بین قصه یادش میآید از این نقدها، از این اعتراضها، میگه که باید که همینجا این قضیه اعتراضهای مردم را هم بیان کنم که چرا اونها چنین دیدگاه دارن و چنین نگاه دارن. پیش از آن که این قصه تا مخلص رسد، دود و گندی آمد از اهل حسد. من نمی رنجم از این، لیک این لگد خاطر ساده دلی را پی کند. میگم من رنج ندارم، من از نگران این چیزها نیستم، اما کسایی که ساده دلتر هستن ممکنه که این حرفها نظر اونا رو عوض کنه، یعنی از باب اونها من نگران هستم. خربتی ناگاه از خرخانه‌ای سر برون آورد چون طعنه‌ای. خربتی به معنای نادان هست، میگه یک نادانی از یک جای سر برون کرد و داره طعنه میزنه برای کلام ما، برای آثار ما. که این سخن، او خربت چی گفته، او نادان چی گفته؟ که این سخن پست است، یعنی مثنوی قصه پیغامبر است و پیروی. نیست ذکر بحث و اسرار بلند که دوانند اولیا آن سوسمند. چون که چون کتاب الله بیامد هم بران، این چنین طعنه زدند آن کافران.
مولانا میگه که زمانی که قرآن هم نازل شد چنین کسانی بودن، چنین طعنه ها و چنین سخنان میزدن. حالا ما که میگه عادی هست، طبیعی هست که اساطیر است و افسانه نژند، نیست عمیقی و تحقیقی بلند. حرف اونها در باب کلام خدایی بود که این اساطیر هست، قصه ها هست، افسانه ها هست و افسانه های کهن هست. مولانا منظورش این هست که چنین نقدهای و چنین اعتراضهای به کلام خدا وارد شده، به کلام ما که طبیعی هست. کودکان خرد فهمش میکنند، نیست جز امر پسند و ناپسند. ذکر یوسف، ذکر زلف پرخمش، ذکر یعقوب و زلیخا و غمش. خب نقدهایی که به قرآن داشتن در اون زمان همه چیزا بود. مولانا میگه که اعتراضها در اون زمان هم بوده و برای کلام ما هم فعلا چنین اعتراضهای وارد میکنن. اما عوامل دشواری مثنوی چه هست؟ مثنوی خب ابتدا ساختار مثنوی، شاید دوستان در حتما خواندن مثنوی، قصه های مثنوی طوری هست که در واقع جلسات درس مولانا جلال الدین بلخی بوده برای عده از شاگردان، برای مریدان خود. جلسات درس میگفته، با او طبع جوشانه که داشته جلسات درس خود به صورت منظوم و به صورت شعری جلسات درس میگفته. گاه پیش می آمده که قصه در قصه می آمده که پشت سر هم که اصل مطلب و اصل گپ فراموش مولانا می شده. بعد یکی از شاگردان تذکر میداده که مثلا ما اینجا بودیم، از اینجا باید قصه پی بگیریم. به این سبب خود قصه در قصه آمدن در داخل مثنوی باعث بعض دشواری ها، بعض مشکلات برای خوانندگان اینها شده. بحث دیگه چرخش های متکلم و مخاطب در مثنوی هست. مثنوی ساختاری که داره از این حیث دقیقاً برگرفته از ساختار خود قرآن است. در قرآن هم ما مرتب میبینیم وقتی شما خود سوره حمد در نظر داشته باشید، در بعض جاها یک دفعه راوی اول شخص هست، یک دفعه راوی عوض میشه سوم شخص میشه. بعد در خود قرآن هم اشاره به این نمیشه که مثلا حالا فلانی داره سخن میگه یا حالا فلانی داره صحبت میکنه. مثنوی هم و مولانا هم دقیقاً از این ساختار استفاده کرده. به این سبب بعض خالیگاه ها به وجود میاد که همین خالیگاه ها مفسران آمدن در تفسیرهایی که نوشتن این خالیگاه ها رو پر کردن. به همین سبب در مثنوی هم ما نیاز داریم که شارحان بیاین و این خالیگاه ها بگن که حالا مثلا بحث از طرف کی داره پیش میره، حالا کی صحبت میکنه، حالا مخاطب کی هست، حالا متکلم کی هست. این ساختار کاملا برگرفته از ساختار قرآن شریف هست. سومین عامل به نظر میاد عامل دشواری مثنوی بحث تجارب و آراء عرفانی خود مولانا هست. مولانا در یک عوالم سیر میکرده، سیر و سلوک عرفانی که داشته مختص به خودش بوده، یعنی کاملا منحصر به فرد بوده. درک این عوالم برای کسانی که این عوالم رو تجربه نکردن برای اونها بسیار دشوار بوده. از این سبب این یکی از دشواری های چیز هست و دشواری های مثنوی هست و بیشتر شارحان هم سعی کردن که اتفاقا که یعنی سعی کردن که بر آراء عرفانی و جوانب عرفانی مثنوی تکیه کنن که حالا اینکه چقدر موفق بودن بحث دیگه هست. بحث دیگه بحث تعویلات مثنوی است. خب می‌فهمید در مثنوی حکایت های فراوان آمده. خب در این حکایت ها مثلا حکایت شاه و کنیزک که داریم یا حکایت او 4 همسفر داریم که به 4 زبان صحبت میکردن. منظور و مراد مولانا خود این قصه ها نیست، خود این حکایات نیست. مولانا در ورا و در پس این قصه ها یک پیام داره، یک حرف داره که میخواد او پیام خود با این تمثیل ها، با این حکایت های خیلی دم دست، خیلی عادی برای مردم ارائه کنه که در واقع تعویل میگن. یعنی وقتی یک قصه داره مولانا میگه این باید ما به تعویل، یعنی از همون به اول برگرداندن، یعنی ما باید بفهمیم که هدف مولانا چی بوده، یعنی هدف نخستین از این بحث چی است که بیشتر شارحان آمدن به این مباحث اشاره کردن. بحث دیگه که یکی از عوامل دشواری مثنوی هست، حالا در سطح خیلی پایین‌تر، بحث لهجه بلخ و بخارای او زمان و فارسی او زمان هست که این برای گویندگان فارسی در
دیگر اقالیم زبان فارسی به اونها خیلی قابل درک نبود. مثلا کسی فکر کنن اهل جنوب هند باشه، خب او بعض کنایات یا ضرب المثل ها یا اسم خوراک، پوشاک خاصی که در آسیای مرکزی یا در افغانستان او زمان مطرح بوده یا در آسیای صغیر مطرح بوده، اونا آشنایی چندان با این اسم خوراک یا پوشاک یا سنت ها رسوم نداشتن. این هم باعث یکی از دشواری های خوانش مثنوی در بین طبقات مختلف بوده. مثال های من از بحث فارسی او زمان آوردم. مثلا در مثنوی، حالا دوستان ایرانی هم اینجا هستن، حالا شاید در بعض لهجه های شرق ایران ما داشته باشیم بعضی از این لغات، ولی خب در غرب ایران خیلی از این کلمات نمیشناسن. مثلا کلمات مثل دسته نماز در مثنوی آمده به معنای وضو. بعد بورانی یا بولانی که از غذای بسیار مهم در افغانستان امروز هست، در ایران در اونجا زندگی کردم نمیشناسن. بعد گندنا به معنی ترک در ایران هست، در آثار مولانا زیاد آمده. گرده به معنای کلیه. لط به معنای کتک که در ایران هست. موزه، شما موزه در ایران به معنای همون میوزیم که هست به کار میبریم، ولی در آثار مولانا به معنی چکمه به کار رفته و همچنان امروز در افغانستان به عنوان چکمه، یعنی موزه میگن که مراد همون چکمه هست. آچار در ایران امروز به معنی نوعی رنج هست و ابزار چیز هست، ولی در آثار مولانا به معنی ترشی هست که هنوز هم در افغانستان به کار میره. و همین ترتیب گلون، مانده به معنی در ایران شاید خیلی رواج نداشته باشه. یا آن قدح شاد بده، دم مده و باده بده، هین که خروس سحری مانده شده نالگری. به معنی مانده به معنی خسته شدن که در افغانستان همین اکنون هم رواج و روایی داره. اینها مثال‌های از لهجه بلخ و بخارای او زمان هست که حالا ممکنه در بعض دیگر از لهجه های زبان فارسی هم ما داشته باشیم. بعدی بحث دیگه هم بحث تلفظ ها هست که کلام مولانا را اگر خواسته باشیم مثلا با فارسی رایج امروز در ایران و تلفظهایی که در ایران امروز رایج هست بخوانیم، خیلی جاها از وزن بیرون میشه. یعنی ما میگیم که اینجا مولانا حتما دچار شعرش دچار ضعف هست، نتونسته که وزن درست رعایت کنه، در حالی که نه، اصلا مولانا که طبع بسیار جوشانه داشته، بسیار به وزن مسلط بوده. فقط مشکلی است که او این کلام یا این الفاظ با لهجه بلخ، با لهجه‌ای که از پدر و مادر خود آموخته بوده، با لهجه بلخ ادا می‌کرده. امروز هم اگر ما ایش اشعار با لهجه بلخ بخوانیم هیچ مشکلی نیست. مثلا در این بیت میگه ای خواجه، ابتدایی با لهجه ایران امروز میخوانم. ای خواجه سلام علیک، از زحمت ما چونی، ای معدن زیبایی وی کان وفا چونی. خب گسست وزنی داره، وزن برابر نیست. این باید چه قسم باید بخوانیم؟ و همین قسم که امروز در افغانستان میخوانن ای خواجه سلام علیک، ای خواجه سلام علیک، از زحمت ما چونی، ای معدن زیبایی وی کان وفا چونی. با این طرز خواندن مشکل وزن در این شعر، در این بیت برطرف میشه. یا مثلا کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گرچه باشد در نوشتن. خب اگر فارسی ایران باشه باید بگیم شیر. خب در حالی که مولانا این قسم نگفته، گرچه باشد در نوشتن چی؟ شیر. گرچه باشد در نوشتن شیر. ما شعر به کار میبریم با یای معروف در افغانستان. هر دو تا میگه طرز نگاشتن یکی هست اما تفاوت داره. یا مثلا بلور یا بلوری که در ایران به کار میره، خب ما در افغانستان یا در لهجه بلخ بلور میگن. بلور از رنگ بلور تو شیرین شده جور تو. و اگر این بلور بخوانیم میشه از رنگ بلور تو شیرین شده جور تو. خونه میشه او را باید بخونیم جور تو. پس این بلور هست و لهجه فارسی بلخ او زمان
به همین شکل بلور تلفظ می شده و امروز هم هنوز به همین شکل در افغانستان باقی مانده. هرچند که جای تو بحث رسوم و عادات، بعض رسوم و عادات هم در مثنوی هست که برای دیگر اقالیم زبان فارسی شاید قابل درک نبوده. بحثی که در هنگام عطسه کردن، امروز مثلا ماها مثلا الحمدلله میگن در برابری که کسی عطسه میکنه، یا در آمریکا که ما و شما هستین بلسیو میگن. اما خب در اون زمان در لهجه بلخ اون زمان دیرزی میگفتن. دیرزی یعنی عمر بسیار طولانی داشته باشی. بعد در این بیت آمده هست شرط دوستی غیرت پزی همچو شرط عطسه گفتن دیرزی. از رسوم و عادات اون زمان هست که در جاهای دیگه مرسوم نیست. فارسی هست، کاملا فارسی هست. همین مسائل بود که یکی از نویسنده های بسیار برجسته افغانستان، مترجم خیلی برجسته بودن و شادروان محمد آصف فکرت، اثر نوشتن در باب لهجه بلخ و دریافت بهتر سخن مولانا که خیلی میتونه کارگشا باشه و خیلی کمک کنه. اثر چندین بار تا حال چاپ شده در ایران و در دسترس هست. اما شرح نویسی بر آثار مولانا قدیمی ترین شرحی که بر آثار مولانا نوشته شد شرحی است که کمال الدین حسین خوارزمی در سال 833 قمری در خوارزم نوشت و این اثر به سفارش بعضی از دوستان خود به حاکم یا همون شاه شهر خوارزم تقدیم کرد. در واقع در فاصله بعد از مرگ مولانا حدود تا سال 833 حدود 150 سال که ما داریم، تا اون زمان مردم چنین احساس در اونها به وجود نیامده بود که به سمت شرح نویسی آثار مولانا برن. یا هنوز ما شاید نسخه های نوشته شده باشه ولی هنوز در دسترس ما قرار نگرفته. ما نمیشناسیم که کدام اثر قبل از سال 833 قمری در باب شرح نویسی بر آثار مولانا نوشته شده باشه. اولین اثر همین اثر بوده که با نگاه عرفانی ادبی به شرح جامع آثار مولانا پرداخت کمال الدین حسین خوارزمی و 3 دفتر نخست مثنوی شرح کرد. این اثر بارها در ایران، در شبه قاره، در جاهای مختلف چاپ شده. اما اسلاید باشه که شرح نویسی در قرن نهم بعد از کار کمال الدین حسین خوارزمی ادامه پیدا کرد. در نیمه قرن نهم مصنفک هروی، جالب هم هست که اینجا دوستان هراتی و خود کانون فرهنگی جامی هم خب ریشه و منشأ در هرات دارن. در اواخر قرن نهم که پایتخت تیموری در هرات بود، اکثر علما دانشمندان در این شهر بودند. بیشتر شرح‌هایی که ما بر مثنوی در قرن نهم داریم در هرات نوشته شد. بعد از کار کمال الدین حسین خوارزمی خودش هم در هرات آمد، البته محاکمه شد در هرات، بعد تبرئه شد، می‌خواستن او رو بکشن ولی نجات پیدا کرد. اما بعد از خوارزمی مصنفک هروی که به 6 جلد یا به 7 جلد به امام فخرالدین رازی میرسید، او آمد یک اثر در باب مولانا، البته ابیات آغازین مثنوی شرح کرد. بعد از او عبدالرحمن جامی نینامه بر کتاب به عنوان نینامه نوشت که خیلی مورد استقبال واقع شد. البته نینامه شرح منظوم 18 بیت نخست مثنوی بود. بعد از جامی واعظ کاشفی دست به شرح یا خلاصه سازی مثنوی زد که 2 بار آمد. یک بار لباب معنوی فی انتخاب مثنوی، یک بار تلخیص کرد و خلاصه از مثنوی در آورد. بار دیگر به خواهش بعضی از دوستان همین اثر رو باز دوباره آمد یک خلاصه دیگه کرد که او به نام لب لباب. لب لباب میگن این اثر خلاصه سازی دوباره از آثار مثنوی بود که در همون زمان منتشر شد و خیلی مورد استقبال واقع شد. تعداد شرح‌های آثار مولانا بسیار زیاد هست، یعنی تا حال
داشتم سرچ میکردم جستجو، بیش از حدود 150 شهر تا حال شناسایی شده به زبانهای مختلف. به زبان اردو داریم، زبانهای هندی داریم، پشتو حتی داریم، به زبانهای ترکی، انواع ترکی جغتایی، ترکی استانبولی و همچنین زبانهای غربی. سالهای اخیر در آلمان، در فرانسه، در آمریکا، در جاهای مختلف دست به شرح و ترجمه آثار مولانا زدن. بعدی اما شرح‌های مثنوی ما خواستم که از چند جهت اینجا برای شما تقسیم بندی های داشته باشم. اول میشه از باب، یعنی از منظر جغرافیایی شهرهای مثنوی تقسیم کرد. بعضی از شهرهای مثنوی در خراسان تهیه شد. خراسان منظور مثلا ایران، افغانستان امروزی و بخش‌های از آسیای مرکزی اینا شامل میشه، که مثلا شرح جامی، شرح کمال الدین حسین خوارزمی، شرح مهردل خان مشرقی، مصنفک هروی، ملا هادی سبزواری، اینها شهرهای خراسان هست. شهرهای در ترکیه و آسیای صغیر داشتیم، مثل شرح اسماعیل کبیر انقروی، شرح اسماعیل حقی بورسوی از شهر بورسا بوده، گلشن توحید ابراهیم شاهدی و شرح عبدالباقی گلپینارلی و شرحهای مختلف در ترکیه نوشته شد. ترجمه های مختلف آثار مولانا در اونجا شد. شرحهای زیادی هم در هند نوشته شد. در هند خیلی مورد استقبال واقع شد و شاید بیشترین شرحی که از آثار مولانا ما فعلا در دسترس داریم شرحهایی هست که در هند نوشته شد، در شهرهای مختلف، در اکبرآباد، در لاهور، در پیشاور، در شاهجهان آباد یا دهلی، در جاهای مختلف نویسندگان دست به شرح آثار مولانا زدن. و در دهه‌های اخیر هم شرح‌هایی که غربیان و دانشمندان غربی بر آثار مولانا نوشتن. مهمترین اون شرح‌ها شرحی است که رینالد نیکلسون نوشت، دست به تصحیح آثار مولانا زد و همچنین ترجمه کرد خیلی از اشعار مولانا. و دانشمندان دیگه مثل ویلیام چتیک، مثل آنماری شیمل، هامر پورگشتال، اینها هم دست به شرح یا نگاشتن آثار در باب بعضی از بخش‌های آثار مولانا زدن. در باب تقسیم بندی محتوایی بعضی از شرح‌ها رویکرد فلسفی داره، مثلا شرح ملا هادی سبزواری. بعضی شرح عرفانی هست، عرفانی فلسفی هست، مثل شرح اسرارالغیوب. بعضی شرح ادبی عرفانی هست، مثل شرح کمال الدین حسین خوارزمی. بعض شرح ادبی هست، مخصوصا شرح‌هایی که در سالهای اخیر در ایران تهیه شده، مثل شرح دکتر محمد استعلامی. بعضی از شرح‌ها هم شرح‌های ساده‌ای هست که برای عموم مردم، برای عامه مردم نوشته شده، نه بحث عرفانی به صورت جدی پیگیری شده، نه بحث ادبی، به صورت کلی آمدن بسیار به زبان ساده مولانا رو شرح کردن. از این شرح‌ها میشه به شرح کریم زمانی و شرح الهی قمشه‌ای اشاره کنیم. به لحاظ ژانر هم، یعنی جنس خود شرح‌ها هم میشه تقسیم بندی های داشت. شمار زیادی از شرح‌ها شرح منظوم هست، مثلا شرح مولانا، شرح مصنفک هروی، اینها شرح‌های منظوم هست. شرح مهردل خان مشرقی که از حاکمان افغانستان بوده، حاکمان قندهار بوده، شرح منظوم هست. بعض شرح‌ها هم شرح‌های منثور هست، یعنی به نثر نوشته شده، که مثل جواهرالاسرار و شرح‌هایی که در سالیان اخیر، در دهه‌های اخیر در ایران شرح فروزانفر و استعلامی و کریم زمانی، این هم شرح‌های منثور هست که به نثر نوشته شده. فشرده سازی مثنوی و خلاصه سازی مثنوی هم گفتیم یکی از دیگه رویکردها بوده. خب حجم زیاد اشعار مثنوی، حدود 26,000 بیت و 6 دفتر آثار مثنوی باعث شده بود که نویسندگان دست به خلاصه سازی مثنوی کنند و همچنین بحث عدم درک مفاهیم کامل، مفاهیم و مطالب اشعار سبب شد که اینطور خلاصه سازی ها مورد استقبال قرار بگیره، که از فشرده های خیلی مطرح میشه به کار لب لباب و لباب معنوی از واعظ کاشفی اشاره کنیم. به نثر هم در دوره‌های اخیر بسیار خلاصه سازی شده، یعنی آمدن خلاصه یک حکایت یا داستان رو به نثر نوشتن
برای کودکان نوشتن، برای طبقات مختلف نوشتن که اینا از جمله خلاصه سازی هایی هست که در آثار مولانا ما تا حالا دیدیم. مثنوی جالبه که در میان پشتون ها، حالا برخلاف تصور غالبه که شاید اکثر دوستان داشته باشند، در میان پشتون ها هم بسیار جایگاهی داشته. پشتون ها هم خیلی علاقمند مثنوی بودن، میخواندن در حلقات مختلف بر اساس منابع اندک که از اون زمان باقی مانده از زبان پشتو در دسترس داریم. یکی از مهمترین شهرها، یکی از پیشتر نامش گرفتم، مهردل خان مشرقی از حاکمان قندهار بوده، شرح منظومی بر مثنوی نوشته بوده به نام شرح بیتین مثنوی. قرار بوده که 2 بیت مثنوی شرح کنه، بعد بحث بسیار کلان شده، بسیار گسترده شده و با تقریبا به 1000 بیت آغاز مثنوی هم پرداخته. خوشبختانه نسخه های از این اثر در افغانستان موجود هست و چندین بار هم در افغانستان چاپ شده. غیر او شرح عبدالاکبر پیشاوری یکی دیگه از شرح‌هایی است که پشتون‌ها بر آثار مولانا نوشتن، و شرح عبدالجبار بنگش یک شرح دیگه هست. و کسی هم در حدود 70-80 سال قبل یک شرح در واقع نیست، ترجمه مثنوی هست. ترجمه، نقدهایی هم بر او ترجمه او وارد هست که بعض تصرفات در داستان‌های مثنوی انجام داده، ولی کسی به نام مولوی صالح محمد هوتک قندهاری یک ترجمه تقریبا باز و آزاد از مثنوی در افغانستان ارائه کرده. او سمت راست تصویر ترجمه مولوی صالح محمد قندهاری یا هوتک هست و سمت چپ هم مجموعه اشعار سردار مهردل خان مشرقی هست که شرح بیتین مثنوی در داخل این اثر چاپ شده، به صورت مستقل هم در افغانستان چاپ شده. اما در افغانستان ما شرح‌های فارسی هم داشتیم که شرح‌های به نسبت ایران و آسیای صغیر و هند خیلی کم میشه گفت، خیلی تعداد بسیار انگشت شماری بوده، ولی خب وجود داشته. شرح مهردل خان هست، نینامه عبدالرحمن جامی، البته از دوره‌های قبلی اگه خواسته باشه مثال بزنیم، نینامه یعقوب چرخی شرح 18 بیت آغازین مثنوی هست، و همچنین نینامه استاد خلیل الله خلیلی که شاید آخرین اثری باشه که در این حوزه ها نوشته شده. البته نینامه استاد خلیلی دقیقاً شرح مثنوی نیست، یک تحقیقی در باب مولانا و آثار او هست. تصویرم سمت راست نینامه عبدالرحمن جامی هست که با تذهیب بسیار آراسته تهیه شده. اما مثنوی پژوهان غربی از جمله چهره‌های بسیار مطرح و برجسته مثنوی پژوهان غربی میشه به رینولد نیکلسون که هم مصحح و هم شارح مثنوی بود میشه اشاره کنیم. بعداً ویلیام چیتیک یکی دیگه از شارحان مثنوی هست، از پژوهشگران بسیار مطرح هست. آن ماریا شیمل، فرانکلین لوئیس، کولمن بارکس از چهره‌هایی هست که جایگاه فعلی مثنوی و رومیر در غرب خیلی ها نتیجه تلاش های کولمن بارکس میدانند. او بسیار وقت تمام عمر خود صرف ترجمه آثار مولانا کرد، صحبت راجع به آثار مولانا کرد و زحمات زیادی در این راستا کشید که یکی از چهره‌های ماندگار خود در آمریکا مطرح کرده در حوزه آثار مولانا. آن ماریا شیمل هم یکی از کسایی بود که زندگی خود وقف عرفان اسلامی کرد، بسیار در این حوزه کارهای ارزنده ارائه کرد. این 3 تا از کتاب‌های او هست که میراث مولوی، شکوه شمس، من بادم تو آتش نوشت و سنگ مزار او هم حدیث خودش خواهش کرده بود که حک بشه، الناس و نیامون فیضا ماتو انتبهو، یعنی که مردم خوابند وقتی که میمیرند بیدار میشن. بسیار تشکر از توجه شما.
هرچند که برنامه های قدر با وقت کم گنجایش صحبت های طولانی نداره، اما آنقدر این سخنرانی جناب دکتر افضلی تازه و جالب بود که متوجه شدم که همگی در حال شنیدن و لذت بردن بودی. در جهانی که روح و روان انسانها افسرده و جانشان خسته است و حاکمیت زر و زور تا بدانجاست که اعتماد انسانها را به هم سلب کرده، تنها معجزه عشق است که تضادها را هموار و انسانها را به هم وصل می کند. تصوف در مکتب مولانا مذهب عشق می شود و عشق را جایگزین تمام روابط نامطلوب انسانی می گرداند و از عشق به عنوان طبیب جمله علتهای ما یاد می کند. شاد باش. تشکر. شاد باش ای عشق خوش سودای ما، ای طبیبی جمله علتهای ما. در این بخش برنامه از مرد عشق دعوت میکنیم، مرد صلح. استاد علی پژوهشگر مسئول اکادمی رومی. ما با اینا یک سفر داشتم به سدونای اریزونا، ما و خانواده ما. اولین بار بود که در حلقه رومی اکادمی بودم. تمام آنقدر انرژی مثبت و آنقدر حال خوشی داشتم که این سفر را هیچ نفهمیدم که چقدر کوتاه گذشت و خیلی لذت بخش. واقعا علی پژوهشگر مرد عشق است. خوش اومدید. سلام عرض میکنم خدمت شما اساتید و میهمانان بزرگوار و عزیز. من علی پژوهشگر هستم. خیلی سپاسگزارم از اینکه این فرصت رو به من دادن در این کامیونیتی زیبا انجمن جامی که شهرت شما به سراسر ایران و جهان با این نام رسیده. گرد همایی‌های شما، میدونم اساتید ما در ایران برای من پیغام فرستادن، درود فرستادن به شما استاد قیامتی عزیز از جامی، از جام، تربت جام. بر شما ببخشید صدای من گرفته. این روزا مشغول تمرین اپرای پیرچنگی هستیم که در 20 سپتامبر در سالن بسیار زیبای آرت آف لیوینگ در لس آنجلس با همت کامیونیتی های نه فقط فارسی زبان، تمام کامیونیتی های عاشق مولانا جلال الدین بلخی رومی همه همکاری کردند. بزرگترین جشن مولانا رو در لس آنجلس همزمان با قونیه میگیریم، یعنی 20 سپتامبر در لس آنجلس اجرا میکنیم. ببخشید من خیلی تمرین کردم صدام گرفته است. و 28 سپتامبر به قونیه میریم، یه هفته بر مزار مولانا جشن و پایکوبی میکنیم در کنار هم. اطلاعاتش هست در سایت های ما. لطفا مراجعه کنید و بتونیم در کنار هم جشن بزرگی رو که شایسته ما هست به عنوان فارسی زبانان و همه دنیا هست به عنوان علاقمندان عشق. عمر که بی عشق رفت، هیچ حسابش مگیر، آب حیاتش عشق، در دل و جانش پذیر. هر که به جز عاشقان ماهی بی آب دان، مرده و پژمرده است گرچه بود او وزیر. خیلی خوشبختم. من حرفمو با موسیقی براتون خواهم زد. خیلی خیلی ممنون وزیر ما هستیم. 20 سپتامبر لس آنجلس. بانو پروین امین آراسته، بانویی که نمیدونم که تشریف آوردن. بانو امین آراسته الان تشریف ندارن. نه
خواهش میکنم بفرمایید. پس این قسمت برنامه در اینجا تقدیم میکنم به میکروفون به آقای طارق بها همکارم، بعداً در خدمت شما. So our keynote speaker will be speaking in English. So I'm going to shift from Farsi to English, if I may. In the garden of this night, we gather as flowers of many colors, rooted in one soil, turning toward the same sun. We are wanderers who have found the path, pilgrims who have arrived without leaving, seekers who discover that we seek, that what we seek is seeking us. Rumi's voice drifts across centuries, a flute carved from the heart, singing of longing, of the dance that spins the soul back into the embrace of the beloved. We come with empty hands but full hearts to taste the wine of his words, to taste, to whirl in the music of his spheres, to remember the place where there is no you, no I, only the shimmering ocean of love. Tonight, the air will breathe, or the air is breathing poetry. The strings are weaving light, and the drums will echo the heartbeat of creation. With that said, I'd like to welcome our keynote speaker, Ustad Freidoun Mojaddidi. Before I ask him to come to a stage, I'd like to read his biography for those friends who do not know him. Ustad Freidoun Mojaddidi. No? Well, Ustad Freidoun Mojaddidi is one of the most well-known and respected community leaders, lecturers, and entrepreneurs in the Bay Area, California. He was born in Herat, Afghanistan, and migrated with his family to America during the Russian invasion in 1985. After graduating from high school, in college, he attended San Francisco State University, where he majored in history. He grew up in a household with a deep love and reverence for poetry. At the age of 5, he began to memorize poems by Rumi and other great poets. His love of poetry continued to grow and eventually developed into a passion and calling that would allow him to teach regular classes on Rumi throughout the United States, United Kingdom, Canada, Australia, Malaysia, Germany, and even as far as Konya, Turkey, where Maulana Rumi is laid to rest. The new sense of the Farsi language in which he is fluent allows him the unique ability to bring Rumi's poetry to life and to help listeners recognize Rumi's essential message of peace, love, coexistence, and connection with the divine. He is the author and performer of Layla and Majnoon, play produced by Performing Lines in Perth, Australia. Ustad Freidoun spends his free time reading, studying, and lecturing on many topics, including Rumi and a wide collection of Farsi poetry, spirituality, and self-development. He is currently a lecturer at Zaytunia College and lives with his wife and 2 children in Dublin, California. Ladies and gentlemen, Ustad Freidoun Mojaddidi. بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sometimes you hear your biography, you're like, man, I would like to meet this guy. Who is this? His biographies, you know, they could be, depending who writes it. But thank you for that generous biography. Alhamdulillah, it was a beautiful night. What a beautiful welcoming poetry by our esteemed scholars, and mashallah, a night filled with knowledge and wisdom. Thank you for coming to this event. The subject is love, the world of love.
The problem with love is definition. It's hard to define love. Everybody یک قصه بیش نیست غمی عشق وین عجب از هر زبان که میشنوم نامکرر است. That the story of love is one. It's only one story. And that's why Rumi starts with بشنو از نیچون حکایت میکند. Listen to the read because it's telling you a story. It's not telling you stories. It's telling you a story, one story. Because every story in the world, if you combine all of them, it's only one story. It's your story. And that story is very simple. Where you come from, where you're at, and where then are you going? That's it. And that is the message of Maulana Rumi, if you want to summarize it. So why is it that this story of love, this story, no matter how many times you say it, maybe you can turn down the volume a little bit, this echoes. This story is, there's a conspiracy theory about mic systems that the Muslim can never get it right. But I don't feel bad because the airline industry doesn't get it right either, so we are fine. But anyways, the story is one, it's your story. And what Maulana is doing is what's incredible about Maulana is his definition is different than everybody else's definition. He actually comes to term to say that I cannot define this. Now, if you look at Shakespeare, he defines it backward. He says, love is not love, which alters when it alteration finds, or bends with the remover to remove. Oh no, it is an ever fixed mark. Love is what love is not. If something changes, and then you don't love that person, that's not love. In Maulana Shakespeare says, love alters not but is brief hours and weeks. It doesn't expire. It is not with rosy lips and cheeks within his bending sickle compass come. Those people who fall in love with rosy lips and with beautiful cheeks. And then when the rosy lips are gone, when the cheeks are no longer rosy, what happens? You don't love that person anymore? That's not love. And this is why Rumi said, عشقای کسپی رنگی بود عشق نبود عاقبت ننگی بود. All of those love that is for rosy lips and cheeks, that's not love. That is a humiliation if you call it love, because love, really what love is, the reality of it, you can't explain it. This is why true lovers, and I hope you all fell in love in the past. If you haven't, I hope you fall in love in the future. If you never fell in love, is the story of the man that lost his donkey. You know the story of the man who lost his donkey. He was looking and he passed by a circle. The sheikh was attributed to Maulana, but I don't think it is. But they passed by and he was teaching. And he said, oh, I lost my donkey. Did you guys see it? And they said, no, we didn't see your donkey. And then he was talking about love. And he said, how many people have fallen in love? And everybody raised their hand except one student. And he said, you never fall in love? He said, no. And he called him and he said, come back, I found your donkey. Yeah, if you never fall in love, there's something that's wrong with you. Like literally people fall in love with, the first toy that you had, the first bike that you had, the first car, whatever it was a thing, ephemeral thing. You fell in love. So love, the nature of love is عشق آن شعله است کوچو برفروخت هرچه جز معشوق باقی جمله سوخت. That is love. It's a fire that when it rises, its flame annihilates everything inside of you. Everything. And what remains is the beloved. There's no dualism in love. This is why the poem they read, دویی از خود بیرون کردم یکی دیدم دو عالم را. You have to remove dualism, and that dualism is you. That dualism is you. You can't have two eyes, like Rumi said. نیست گنجای دو من را یک سر. In this house, you cannot have two eyes.
me and who's living here? It is you or is the beloved? So love is really that fire that purifies you, that turns a piece of metal into a sword. It turns a piece of metal into a sword. But what is Maulana Rumi trying to teach us through the story of love? What is he trying to teach us? Maulana Rumi's, one of the main messages of Maulana Rumi is to connect those who have broken up with God. Those who have broken up with God, he's trying to come back and say, listen, I want to mend this relationship. You have to make it up. And the way he does it is brilliant. The way he does it is actually brilliant. There's a story in the Masnavi about this man. Rumi calls it the dhikr man, the man of remembrance. We forget to remember God sometimes. But this man never forgot God. He always would remember him, always. There are people who get to that level. There's a level where you become the remembrance, right? You become. This is in the Diwan al-Shams. Maulana Rumi he said, lovers, they always give gifts to impress the beloved, right? Now it's all like Gucci purses and, it's getting very high level. But it used to be like a rose and a flowers or something. He said that, شکرانه دادی عشق را از تحفه ها و مال ها. هل مال را خود را بده. شکرانه شو. You have given so many gifts out of gratitude for, oh, I love you, here's a gift. Oh, I love you, here's a gift. Isn't it time for you to become the gift? For you to become the gratitude? This is the maqam he wants to take the person. But you get to this level where you're always in the remembrance, right? Abdul Qadir Bidil, the great Indian poet, he said, incredible line, because there's a beauty at the beginning of dhikr. When you start doing dhikr, remembering God, there's a beauty. And everybody wants to get to the level where the dhikr is from the heart. The heart is making dhikr. And the heart is making your tongue move. You no longer have to remind yourself to make dhikr. And he said, Abdul Qadir Bidil said that there's a station where you get. There's a station that you get where you are the dhikr. Every limb of your body, make the dhikr. He said, even when you're there, Bahayratgah Wasl, this is a station of bewilderment. We said, Hayratgah, a station of where you're just bewildered. Bahayratgah Wasl, Afsoon Hijran, Alam Idarat. فراموشی نصیبم کن مگر یادت کنم گاهی. He said, I reached this station where I'm bewildered and I'm always remembering you. Can you make me forget you so I can remember you? Make me forget you so I can remember you. But this is Maulana said, in the Masnavi, he gives us this story. But these stories are not, as our brother said, I'm so happy you're doing the Piri Changi. It took me 9 months to memorize it, and during COVID. The longest poem, like when is this ending? But it's one of my favorite stories. I actually did write a commentary, I never published it. But it's one of I think it's the pinnacle of Maulana Rumi's message is in that story, if you get it. But all of these stories are not about a Pir Changi. It is not about Umar ibn Khattab. It is not, they are just archetypes. These are all, when Rumi tells a story of Moses and Pharaoh, what does he say at the end? Musa و فرعون در هستی توست. این دو خصم را باید اندر خویش جست. Moses and Pharaoh, they reside inside of you. Go ahead and find, are you a Moses or are you a Pharaoh? We might be Moses with our friends, but Pharaoh with our wives. We might be Moses with our children, but Pharaohs with our parents.
We are changing. And this is why we reread this story, because we might have been a Moses last year and a Pharaoh this year. You change. They just recited this, one of my favorite poems. مستمری میکند اندر جسد. Life is like a river that anews itself at every ripple. You are not the same person when you left your home. At every hour, 2.5 billion cells in your body dies. At every hour. You have about between 30 to 50 trillion cells in your body. At every hour. And then new cells come in. So you're not the same person an hour ago. You change. We all change. And this is why these stories, we read them over and over again to see, who are we? Did I become a pharaoh? I have to do a checklist. So it tells a story of a dhikr man. A man who's always making dhikr. Right? آن یکی الله میگفتی شبه تا که شیرین میشد از ذکرش لبه. This man was calling on Allah, on God. Oh God, this is a man who's connected. This is the essential message of the Masnawi. Do you want a Shams slightly different? Of the Masnawi is for what? Wasl. تو برای واصل کردن آمدی نه برای فاصل کردن آمدی. You came to connect. You didn't come to disconnect people. The connection is at two levels. One, connect yourself to your heart. Most people are disconnected from their hearts. That's why you're depressed. The depression and the sadness and suicidal thoughts, all of those come when you're disconnected from your heart. Because خانه شادیست دلم. This is what Rumi said. The happiness is here. Happiness is right here. You don't have to go search for it anywhere. Seriously, people in LA, they think happiness is at Rodeo Drive. It's not, trust me. It's expensive, but it's not happiness. Happiness is here. خانه شادیست دلم خودسته ندارم چی کنم هرچی به عالم ترشی دورم و بیزارم از او. This is what happiness is, the heart. He said, I turned my heart into an abode of happiness. I don't have any depression and sadness because I found the spot where happiness is, and I'm residing right there. I'm residing in my heart. That's the first connection. You have to connect yourself. And this is what my teacher, Sheikh Hamza, said. He said, humanity are not disconnected from God. Rather, they're disconnected from their own hearts. And if you connect them, they will see the light of God in their heart. Right? So that's the first. And then the next, you would see this connection with the divine. It automatically happens. So this man, on yaki Allah mi gufti shabe. He was all day, all night, he would make dhikr of Allah to the degree that his mouth would be sweet. And this is one of the secret of dhikr, true dhikr, which is done with love, remembrance, is that you never get thirsty. And your words become sweet. And your mouth becomes sweet, as though you're having halwa, right? This is a man who's making dhikr all the time. So Rumi sets the whole story in one line. This is one of the genius. Those who read the Masnawi, you can see every story, the entire setup is in the first line. And that's just a gift God has given him. گفت شیطان آخره بسیارگو این همه الله را لبیک کو. So one day Satan comes to him, he goes, aren't you the dhikr man? I've seen you make dhikr in the daytime and the nighttime, when you're sick, when you're healthy, when you're prosperous, when you're down, when you're up. In every situation, you're just saying Allah, Allah, Allah. Have you ever heard a labbaik? می نیاید یک جواب از پیش تخت چند الله میزنی با روی سخت. How many times are you going to call on him? He's not going to answer you. Because he's sitting on a throne in the seventh heaven. Do you think he's going to answer you on planet Earth, in this dirt, in this village here? Do you think he remembers you? And you're saying Allah, Allah, Allah all the time? او شکست دل شد و بنهاد سر دید در خواب او خضر را در خضر. He broke his heart. This is the trick of shaitan. The first thing that he does, he breaks your heart. He loves it. He breaks the heart. Because that's where happiness is. He doesn't want you to be happy. He broke his heart. And this man has stopped making dhikr. He's like, you're right. I called on him millions of times. He didn't even answer me one time. He couldn't say labbaik one time. For millions of times, I called him
Not even one time he could have said, oh my servant, labbaik, yes, what do you want? You've been calling me. And then he falls asleep. He falls asleep. And then something really, he has this dream. In dreams, in the poetry has meanings, but he hears this voice. Khidr comes. Khidr is a symbol of beauty and purity. The story of Khidr is in the Quran, Khidr and Musa. So he comes as the voice of truth and tells him, گفت هین از ذکر چون وامانده ای چون پشیمانی از آن کش خوانده ای. Why did you stop making dhikr? Do you regret calling upon God? گفت لبیکم نمی آید جواب. Never heard an answer. Never heard an answer. No labbaik. No labbaik. I've been calling him all my life. Not even one time. No. He didn't say, hey, my servant, what do you want? گفت لبیکم نمی آید جواب. زان همی ترسم که باشم رد باب. I'm afraid I'm amongst the rejected ones. He's not answering me. That's why I stopped. This is a man who's called on God, and Satan told him, you called him 1,000,000 times, he didn't give you one answer. So he stopped. Now look at what God tells him. گفت آن الله تو لبیک ماست. وان نیاز و درد و سوزت پیک ماست. Your calling was the answer. Your calling, that was the answer. Who do you think put that in your heart to call upon him? Who do you think did that? So you can call upon him. It was God that put that in your heart. حیله ها و چاره سازی های تو جذب ما بود و گشاد آن پای تو. Do you remember those other times when you sinned and you disobeyed us and then you came up with a hila? You said, oh, I'm sorry God, I didn't know, forgive me. Who do you think put that hila in your heart to say, oh, forgive me, I didn't mean it? We did it because you made dhikr. It was because of your dhikr. ترس و عشق تو کمند لطفم هاست. Oh, I fear you, oh Allah. Oh, I love you, Allah. Who put that in your heart? We did. We did that. زیر هر یا رب تو لبیک هاست. So Satan was saying, for 1,000,000 times you called, you didn't hear one answer. But God is saying, for every calling there was 1,000,000 answers. For every time you called, I had millions of answers. What do you want, my son? This is the story of human being. This is who we are. We abandon. We let go. We go away. But the problem is, اگر به خشم روی 100,000 سال ز من با عاقبت به من آیی که منتهات منم. You get angry at me, God says to his servant. You get upset at me. You go light years away from me. At the end, you will come back to me because I'm the end of your affairs. You have no choice. You have no choice. So, now Maulana Rumi takes the story of Ilm al-Yaqeen to Haqq al-Yaqeen. He flips the story. He says, جان جاهل زین دعا جز دور نیست. زان که یا رب گفتنش دستور نیست. As for the jahil, for the ignorant, arrogant people, stubborn people, they don't have the permission to make dhikr, to call upon him. They can't. They can't say, they can't call upon God. بردهان و بردلش قفل است و بند تا ننالد سوی حق وقتی گذند. God put a seal on their hearts and on their tongue. So they can't even say it, say, Ya Allah, help me. God, God, even at a time of distress. داد مر فرعون را صد ملک و مال تا بکد او دعوی عز و جلال. God gave Pharaoh all of the dominion. Pharaoh had everything. Pharaoh had everything. He had the wealth, he had the power, he had the army, he had the women. He had everything. To the degree he said, Ana rabbukumul a'la. I'm your Lord, the Most High. Worship me, bow down. Right? That's what he said, Pharaoh.
در همه عمرش ندید یک درد سر تا ننالد سوی حق آن بدگهر. In his entire life, and Pharaoh lived for 40 years, he did not experience a headache. What happens when you have a headache? Oh God, my head hurts. So he doesn't say, oh God, my head hurts. It's natural to say that. God didn't want him to say, oh God, his name on the tongue of Pharaoh. And that's why he never experienced even a headache. So Rumi says, there's many people in the world right now suffering. There are many people who are in pain. And Rumi makes sense of pain. And if you can make sense of pain, you can make sense of anything in the world. He said, Dard آمد بهتر از ملک جهان. درد آمد بهتر از ملک جهان تا بخوانی مر خدا را در نهان. Pain is better than the world and everything that's in it. So you can call upon God in that private moment. The nature of pain is that it drives you to a corner. It makes you alone. خلوت در انجمن. You could be in this gathering and you're alone if you're in pain. All of these people just disappear. If you're alone and you're cornered, that's what pain does. Pain is like it's a boxing match with a champion that you cannot take. It just corners you. But Rumi says, trust me, pain is better than everything in the world because of that moment that you call upon when you're in pain. They asked one of the great scholars, we want to know Ismul A'zam, the greatest name of Allah. In the Sufi tradition, everybody wants to know the greatest name of God. They say if there's a name, if you call upon that name, God will give you everything. So they went to one Sufi sheikh and they said, what is the Ismul A'zam? What is the greatest name of God that if you call, he answers? And he said, have you ever been sick? He said, yeah. He said, no, have you been really sick? He said, yeah. I remember one time I was really sick. He said, like really sick. He said, I was so sick, I couldn't even talk. He said, what did you do? He said, I was just in the corner. I was saying, He said, that's the greatest name of God. That's the greatest name of God. Who you're calling in that breath? Who's that Ihi for? That's the name. That's why pain with meaning leads you to God, but meaningless suffering leads you to atheism. If suffering is meaningful, it leads you to God. But if it's meaningless, it leads you to atheism. خواندن بی‌درد از افسردگی است. خواندن با درد از دلبردگی است. To call upon God without pain, anybody can do that. Everybody has their tasbeehs. Allah, Allah, Allah. Anybody can do that, right? Now with the digital tasbeehs, you know. But to call with pain, only lovers can do that. Only lovers can do that. And that's the secret of Maulana Rumi's teaching. That's the secret, is connection. That connection is to remember that Allah is in control. God is in your control. رشته‌ای در گردنم افکنده دوست میکشد هر سو که خاطر خواه اوست. God is, you know, people walk in parks with the dogs and they have a leash on, and the dog try to go another place and comes back. Rumi said, I'm like that dog on a leash. I just go where the master go. I'm not going to fight it. I go where the master go. The Rumi in the Diwan al-Shams, and I'll end. The Rumi in the Diwan al-Shams says that one of the great tragedies of a human being, one of the great tragedies of a human being, because Rumi didn't write his poetry for the Muslims, so just to
Don't want to burst your bubbles, but he didn't write it for the Muslims. He wrote it for humanity. And his message was for all of human beings. As a matter of fact, his message was for the good, the bad, and the ugly. And that's why you have all those lines. Some of the lines you read, like, whoa, who does he write it for? Well, there are people who need to hear in that language. And those people that Doctor was saying that they criticize him, oh, why does he have certain words in here? Why does he use foul language? Well, they didn't know that in 21st century, people need that language in order to wake up, right? And there are people now reading Rumi that you're shocked. These people are reading Rumi? Hollywood stars, musicians and singers, and they're all listening to reading Maulana Rumi because he's for everyone. من به هر جمعیت نالان شدم جفت بدحالان و خوشحالان شدم. I went to everybody and I told them about this message to the people of Sa'ada, happiness, and the people of Shaqawa. To everybody, the good, everyone, the good people, the bad people, the ugly. Because my message, Rumi said, is for everyone. It's for everyone. So he's just trying to remind everybody that don't abandon God because God hasn't abandoned you. نیم ز کار تو غافل همیشه در کارم. These are called munajat in the poetry. These are intimacies when a poet is speaking with God. He's giving him that, he has that shuja'ah. You have to be brave to speak like that in poetry. نیم ز کار تو غافل همیشه در کارم که لحظه لحظه تو رو من عزیزتر دارم. I haven't abandoned you. It's not that I'm unaware of your situation. I work with you at every moment. God is active in his creation at every moment. That's our aqidah, that's our belief. But at every moment, sometimes every moment we get distance, and he is saying, at every moment you're more beloved to me. I love you more. بذات پاک من و آفتاب سلطنتم که من تو را نگذارم به لطف بردارم. I swear to you by my dignity that if you ever fall down, I won't let you fall down. I'll pick you up with gentleness, with lutf. That's one of the names of God. He's Latif. With gentleness. رخ تو را ز شعاعات خویش نور دهم سر تو را به ده انگشت مغفرت خارم. I will illuminate your face with my light. And with the fingers, Bala Kayf, this is not like the power of God. I will caress your head and I'll forgive everything that's in there. Because this is one of the brilliant of Maulana Rumi, because all sins begin in the head. All sins begins here. You have to think about it first. اندیشه از جای رود وانگه تو را آنجا کشد. زندیشه بگذر. This is Maulana in the Diwan al-Shams. Your andisha, your thoughts will go to a place and then they will come back and they will drag you physically there. I once had somebody came to me and said, oh, I didn't want to do this, and I ended up in a club and somebody saw me and told my parents, and I said, how many times you went to the club? He said, one time. I said, no. How many times did you go to the club a year? There's no way you didn't go there at least 100 times. In here. اندیشه از جای رود وانگه تو را آنجا کشد. زندیشه بگذر چون قضا پیشانه شو پیشانه شو. You have to abandon these thoughts thoughts that are evil. Thoughts that are evil. So he says, I will crush your head and I'll forgive you. Everything that's in your head. That's it. هزار ابر عنایت بر آسمان رضاست اگر ببارم از آن ابر بر سرت بارم. The sky is filled with cloud of benevolence, of grace, of mercy. And if I will to rain from that cloud, I'll make sure it falls on you.
I'll make sure it falls on you. ببسته است میان لطف من به تیمارد که دیده‌ای برکات و وصال تیمارم. This is one of the best lines of poetry if you really want to understand God. He says, everyone that is your timar, a timar is someone who helps you out, a friend, family. You have a flat tire on the freeway, somebody stops to give you a hand. You're at a shopping center, somebody helps you. Your neighbor takes your garbage out. Everything that happens, that anyone does anything good for you, he's saying, ببسته است میان لطف من به تیمارت. That's me. I'm putting that gentleness in their heart so they can help you. So every helper in your life is from God. It's Him. He's the one who's doing it. So you can see the barakah of my lutf and my gentleness. هزار شربت شافی به مهر می جوشد. All of these in the unseen world, they're making all of these medicine for healing. Why? هزار شربت شافی به مهر می جوشد از آن شبی که بگفتی به من که بیمارم. One night you said I'm sick. There are manufacturers that are making medicine for you, for your healing. This is sometimes Maulana Rumi, what he does, he tries to embarrass us. Our relationship with him and his relationship with us. That's all he's doing. ز خاص خاص خودم لطف کی دریغ آید. You're the elect, you're the elite. How could I deprive you from my lutf, from my gentleness? که از کرام کرم دستگیر اغیارم. I help those people who say I don't exist. I give food to the one who says there's no God. You think I'm going to abandon you? Who is making dhikr? Who believes in me? No. That's not who I am. And then he takes it to another level, really. Only Rumi can do this. Really, only Rumi can do this. He brings this story of what happens to every human being. And every human being, at some time, you will be accused of something that you didn't do. Because, you said this about me. Allah, you didn't say that. And you can't defend yourself because you have no proof. Right? And he brings this story and he says, do you remember that one night when the police caught you? You remember that night? Do you remember the night that the police caught you? And the servant says, I remember that night. که یافتن به جوال تو سوی انبارم. And then they checked your bag and they found a bowl. Hey, you stole this. تو خیره در سبب قهر و گفت ممکن نه. No, it's impossible. You can't do this to me. I didn't steal it. How did that pop up in my backpack? I'm not a thief. You're bewildered at why is God angry at me? Why did he call the police on me? Why am I being framed and going to jail for something I didn't do? You're trying to find the means, the sabab. Why is God doing this? I didn't steal this. It's just, who put this? I'm being framed for this. ضروری لطف نظر کن اگرچه قهارم. Even in that moment, look at me with the eyes of gentleness. Yes, I am al-qahar. I get angry. But even in that, look at it with lutf. نه ابن یمین زان زخم یافت یوسف خیش. Didn't
Yusuf and Benjamin reunited with the same plot. Yusuf alayhi salam separated from his father, his brothers, right? He goes to jail. You know the story. And then become the Aziz of Misr. His brothers, they come and he sees Benjamin, but he can't hold him. He puts the saw into his sack. And the police go gets him. And they say, what, you stole it? He goes, Wallahi, I didn't steal it. I'm not a thief. No, you stole it. And they put him in prison. They say, we're going to take you to prison. And his brother says, you can go. Then he comes and he's like, oh my God, Yusuf, you're alive. And the two brothers get united. Na ibn Yamin zan sa khom yaf Yusuf khish. Ba chashm lutf nazar kun. Ba jumla asara. Look at everything I do to you with a vision of gentleness. Your Lord is a gentle Lord. Ba khilwatash ham ta'wil on bayan farmud. And he says at the private time, he was doing the ta'wil. Ustad did a good definition of ta'wil. He was doing a commentary of this. What is God doing a commentary? Kiman gazaf kasiro bagam nahyazaram. I'm not going to give anybody a hard time for no reason. I'm not going to la yukallifu Allahu nafsan illa was'aha. I'm not going to put a burden on your shoulder beyond what you can carry. Khamush kardam ta waqt nubat tu rasad. So there's a period of silence. I'm waiting for you to come and speak to me. Wali mabar tu gumone bad. Ay giriftaram. Don't think bad of me. Why isn't he talking to me? I'm waiting for you. I'm waiting for your turn to have a one-on-one. But don't have a bad opinion of me. This is the core message of Maulana Rumi, that he really brings it home. It's only one step to get back to the divine presence. Abdullah Ansari, Khwaja Abdullah Ansari al-Harawi wrote a book called Sad Maidan, The 100 Fields to God. They went to Mullah Jami, Maulana Abdul Rahman al-Jami. They said, we want to get to God. He said 100 steps of Khwaja Abdullah Ansari. They said, I wish we could do that. Start with the Tawbah and go, and you go to all these stations, and Muraqib and Mushahida, and finally to Fana and Baqa. I said, we can't do that. He said, I have another solution for you. I have a one step to God. So we'll take that one. One step is easy, you know. He said, okay, I give you the one step. یک قدم بر نفس خود نه وان دیگر در کوی دوست. هرچی بینی دوست بینی این و آنت کار نیست. Put one foot on your nafs, your other foot is at the divine presence. That's all you have to do. That's all you have to do. Put one foot on the nafs, the other foot is in the divine presence. This is the barrier. This is the separation. We mentioned this before when we were here in the word of the great Hafiz Shirazi. میان عاشق و معشوق هیچ حائل نیست. تو خود حجاب خودی حافظ از میان برخیز. There's no barrier between the lovers and beloved. You are the barrier. Get out of the way. Get out of the way. And if you can get the nafs out, that relationship becomes pure. Nafs is impure. You bring it in anything, it ruins it. Nafs is like the dirt that's at the bottom of the creek. The water is the qalb, is the soul on top of it. Once you make the water muddy, you know who suffers? Is the water, not the mud. Don't bring the nafs in. In relationship, you have the nafs, you make the water muddy. And what suffers is the purity of that relationship. In your relationship with God, you bring nafs, you make it muddy. In everything in business, you bring the mud, you make it muddy. And what suffers is the purity of that relationship. And what Rumi is teaching us is that mud is good, you need it, but at the bottom. It's perfect where it's at. Use it as a vehicle. You use the nafs as a vehicle to get to your destination, right? You don't let it ride you. You ride the horse.
You don't let the horse ride you. می برد هر سو که خواهد اسب خواب آلوده را. If you're a sleepy rider, the nafs will take you. The horse will take you any direction it wants. But if you're awake, then you will get to the destination in a short time. But the journey of love is always filled with it's a thorny path because it's not for everybody. Lovers are supposed to be brave. And when they ask Hafiz, this man, there's a story of a man who was going to Hajj. And he said, maybe, is there another route? They said, why? Because it's the valley. They had to go from Shiraz, they have to go through the valley of Mughilan, which was famous for the thorns. And he said, no, it's just another route I can go. It's tough, it's a lot of thorns, right? در بیابان گر به سوی کعبه خواهی زد قدم سرزنش ها گر کند خار مغیلان غم مخور. A few thorns? Come on. You're going to the Kaaba and you're afraid of a few thorns going in your feet? Be brave. Don't grieve over that. Don't be sad. Go. Go travel. This road is thorny. This journey of love is hard. So you have to be patient. But when you become the gift, you become the gratitude, then you would see that life is like a rose garden. Then you're living in a Gulistan of Sa'di. You're living in the Asrar Nama of Attar. You're living in the Masnawi of Rumi. You're living in the Gulshan-e-Raz of Shibestari. This is where you're living. Your life all around is just a rose garden. And everything that you open is rose garden upon rose garden. صورت خود گر شکستی سوختی صورت کل را شکست آموختی. This is in praise of Sayyidina Ali in the Masnavi. Okay? بعد از آن هر صورتی را بشکنی همچو حیدر باب خیبر برکنی. This is what you become. Nothing can stop you on the path. Nothing can stop you. But the first step is the hardest step. To put that on your own nafs, on your own ego, on your desires. And then the rest is nuran ala nur, is light upon light. I want to thank the Kanuna, Farhangi, Jami, and all of the beautifuls. God bless all of you. Thank you. To start for a beautiful poem that he wrote originally. We are all copycats. We just read old stuff, but he actually had original writings. And thank you for Ustad for going to Konya for the celebration of Maulana, and Tariq John and everybody who did so much work to put this together. God bless all of you. Have a wonderful night. Assalamu alaikum. What a beautiful, touching talk. We really enjoyed, and indeed, the path of love has challenges, but the end is magnificent and beautiful. در بخش آخر برنامه هستیم. دو سخنران دیگر هم داریم. از دکتر خانم سرورسا خواهش میکنیم که روی استیج تشریف بیارن. تشکر. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. قبل از همه تشکر میکنم از کانون فرهنگی جامی برای برگزاری چنین جلسه با شکوهی و همچنین به خاطر فرصتی که به من دادن. به عنوان یک دانشجوی ادبیات همیشه با مثنوی و با مولانا دمخور و همدم و همسازم و
خوشبخت هستم امروز در بین کسانی هستم که باز دینی که نسبت به مولانا دارم و زبان فارسی دارم اینجا در جمع شما عزیزان او دین ادا میکنم و هر جای دنیا که باشم باز هم به این زبان و به این فرهنگ عشق میورزم و تا جایی که در توان دارم پیش میرم. زمانی که کنون فرهنگی جامعی از من درخواست کردن به خاطر داشتن سخنرانی چیزی، دوباره سراغ مولانا رفتم و مثنوی شریف باز کردم. طبق معمول باز هم رفتم سراغ نینامه و همطور نینامه را خواندم و بعد چیزی که برای من هر باری که من مثنوی را باز میکنم یک در جدیدی برای من گشوده میشه و از اون جمله وقتی آمدم دوباره هرچی پیش رفتم این که یک سوالی برای من پیش آمد، گفتم ببینم آیا شاید بحث های زیادی در این رابطه شده، همطور که در سخنرانی آقای افضلی هم متوجه شدین شرح‌های زیادی برای نینامه شده و هر کسی آمده نینامه. چرا؟ به دلیل اینکه اکثریت قریب به اتفاق شارحان مثنوی و پژوهشگران و محققان در حوزه مولانا شناسی و عرفان به خصوص ادبیات عرفانی فارسی اتفاق نظر دارند که لب لباب یا بگوییم تمام اون نظام اندیشه‌ای مولانا در همین 18 بیت اول مثنوی خلاصه شده یا بیان شده. بنابراین من اون چیزی که آمدم در اینجا دقت کنین میگه بشنوین نی چون شکایت میکند از جدایی ها حکایت میکنن. حکایت جدایی هست. بیت اول یک حسن بابی هست و سپس همه از زبان نی هست که چی؟ از نیستان تا مرا ببریده اند، در نفیرم یا از نفیرم هر دو روایت شده، مرد و زن نالیدم. حالا هر کدامشه که بگیریم شرحهای مختلف، من از اینا میگذرم. بعد سینه خواهم شرح از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی که دور ماند از اصل خیش، باز جوید روزگار وصل خیش. اینجا به اون جایی میرسیم همطور که در سخنرانی جناب مجددی صاحبم آمد، گفتن که خب از کجا آمدیم، چی باید بکنیم، کجا می رویم. این هم یک سوال بسیار مهمی هست که همیشه برای بشر بوده و در این رابطه ما می بینیم متفکران، دانشمندان، فیلسوفان جوابهای مختلفی در رابطه به این داره و نگاه و ایماژ خاصی نسبت به همین معنا و به معنای زندگی داشتن. تعبیرات زیادی در این رابطه شده. به خاطر همینه که مثلا ما زمانی که حیات یا زندگی را به عنوان یک زندان تعبیر میکنیم، تعبیرات مثل زندان تن، قید حیات، مثلا میگه فلانی در قید حیات، یعنی حیات یک قیدیه، یک زندانیه، یک بندیه. وقتی گویا این قید حیات برداشته شود انسان آزاد میشه. یا پرواز روح، مثلا میگه مرغ روحش پرواز کرد به شاخسار جنان، که این بیشتر در تعبیرهایی که به کار میبرن. یا همین الناس و نیامون فاذا ماتوا فانتبهوا، مردم خوابن زمانی بیدار میشوند که بمیرن، یا زمانی که مردن تازه آغاز بیداری هست و الی آخر. وقتی آمدم دیدم ایماژی که مولانا تقریبا در سراسر آثارش از فیه ما فیه تا مجالس تا دیوان کبیر و سلسلهشان مثنوی معنوی داره، اون ایماژی است که انسان به عنوان یک تبعیدی در زمین که متعلق به عالم بالاست حضور داره و گویا تجاربی که یک آدم غریب که دور است از وطن او را تجربه میکنه در زندگی این جهانی و اشتیاق داره که باز جوید روزگاری وصل خیش برای اینکه به همونجا بره. چرا؟ چون از نیستان بریده شده.
در همین گیرودار بودم و دیدم چقدر با تجربه زیسته خود من به عنوان یک مهاجری که تازه مهاجرت کردیم و هنوز جذب این فرهنگ جدید نشدیم، چقدر دیدم این همخوانی داره. تجربه زیسته من همراه شد، میخوام او را شریک کنم. شاید خیلی از کسانی هم که اینجا تشریف دارن، به خصوص اونایی که پیوند مستحکمی هنوز با منزل و مأوای خودشان در اون طرف آبها دارن، پیدا بکنم. وقتی میاییم، خب کسی که از وطن دور افتاده دوست داره که برگرده به اونجا و دوباره برگرده و این بازگشت به اصل و بازگشتی هست به جایی که متعلق به او هست. بنابراین یکی از ایماژها در مولانا اینه که ما در دیار مهاجرت دچار درد و اندوه میشیم. پس انسان هم در این جهان آمده که اندوهی را تجربه کنه، دردی را تجربه کنه. بعد از آن است که آغاز رهایی از درد هست. دوم، میل به بازگشتن و اشتیاق به سرزمین و به مکانی که به او تعلق دارند. مهاجر در هر جایی که باشه دوباره برمیگرده، دوست داره که برگرده به اون جایی که متعلق بوده به او. کسی که مهاجر است، کسی که غریب است، دور از وطن است، آرامش و سکون خاطر نداره. هیچ چیز متعلق به خودش نمیدانه، نمیتونه با چیز انس بگیره. چند روز پیش داشتم با همسرم قدم میزدیم سیر و صفای گلهای زیبای کالیفرنیا، ولی گفتم برش که هیچ تعلق خاطری من به اینا احساس نمی کنم و صحبت ما طولانی شد در رابطه با مولانا و همین نگاهش. چرا گفتم کوچه های خاکی کابل هنوز در خاطرم هست. شاید برای هر کدام ما شهری در خاطر ما هست که برای من کابل هست و برای شما هم همینطور. ولی این آرامش و سکون زمان اتفاق میفته که آدم خودش هم متعلق به جایی بدانه و یا جایی را در نسبت به جای احساس تعلق خاطر بکنه. انسانی که غریب است، دور از وطن است، مهاجر است، نگاه زودگذر به همه چیز داره، نگاهش گذرا هست. و انسانی که در این دنیا آمده از نگاه مولانا، این انسان غریب، این انسان کامل، نگاه زودگذر داره، خیلی دل نمیبنده و گذر میکنه. مسئله پنجم مسئله زبان هست. زبان فقط این نیست که مثلا من بتانم به زبان انگلیسی یا به زبان اسپانیایی که در اینجا رایج هست صحبت بتانم و مکالمه کنم و ارتباط برقرار کنم. زبان زبان دل، زبان زبان همراهی، کسی که تو را بفهمه، کسی که اشتراک در فرهنگ با تو داشته باشه، شامل همه چیزها میشه. موسیقی، همه چی ما داریم. مثلا موسیقی میشنویم، موسیقی به زبان انگلیسی میشنویم، به زبان اسپانیایی میشنویم در حال حاضر، ولی اون ارتباط قلبیه که بیا که بریم به مزار ملا محمد جان بر ما ایجاد میکنه، در ما انگیخته نمیشه به هیچ موسیقی. بعد اینکه آدم در سرزمینی که مهاجرت میکنه و غریب هست با مردم نمیتونه بیامیزه. مولانا میگه که من و مردم مثل آب و روغن هستیم، هیچ گاهی با هم حل نمیشیم. چون مولانا هم خودش غریب میدانست در جایی که بود. در کشور غریب هیچ جایی ما بلد نیستیم که بریم یا مثلا نیاز به نقشه داریم. این نقشه راه در مثنوی به صورت داشتن پیر و مراد بازنموده شده. به خاطر همین میگه باید انسان در مسیر زندگی به پیر و مرادی نیاز داره. وقت مهاجر میشیم اون مقام والایی را که در سرزمین خود ما و در کشور خود ما داریم دیگه در سرزمین میزبان یا در کشور میزبان نداریم. بنابراین مولانا هم نگاهش به انسان
کامل در زمین اینه که ما هر قدرم جایگاهی در اینجا داشته باشیم، اون جایگاه اصلی که در مأمن اصلی ما، جایی که ما از اونجا آمدیم، در برابر اون هیچ است. فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرة الا قلیل. و نهمین چیز اینه که نظاره‌گر بودن و دخالت نکردن است. حالا هر اتفاقی که اینجا بیفته، به نظر خود من تجربه زیستیم، شما هم حتما این دوره را گذراندین، تظاهرات بشه، هر اتفاقی که بیفته، من فقط نظاره‌گرم، به خاطر اینکه من یک آدمی هستم مهاجری که هیچ مدرک دال بر مثلا اقامت دائم یا مثلا شهروندی، حقوقی از این لحاظ ندارم، پس بنابراین فقط مداخله نمی کنم، فقط نظاره‌گرم که چه اتفاقی میفته. ما هم در این جهان، یا انسانی که از دید مولانا هم در این جهان آمده، فقط نظاره میکنه، خودش دخالت نمیده در کارها. و در نهایت از رفتن و از بازگشتن به جایی که به او تعلق داریم، به مکانی که از اونجا آمدیم. و اینه که مولانا از رفتن و از مرگ استقبال میکنه. به خاطر همین زمانی که میخواه که از دنیا میره، در وصیت خود میگه کسی حق نداره در مرگ ما سوگواری کنه با دفع. این خاطره که اون انسان کاملی که مولانا به او به عنوان مراد و پیر نگاه میکنه، کسی نیست جز شمس، که در تعابیر خود حتی به او شمس من و خدای من میگه. و غریبتر از شمس هم کسی در نگاه مولانا نیست. خود غریبی در جهان چون شمس نیست، شمس جانی باقی که امس نیست. به همین خاطره که مولانا در اینجا شمس را غریبترین انسان میدانه و انسان کامل از نگاه او غریبی است که با همین تجارب زیسته‌ای که من خود احساس کردم در این چیزها، ایماژ هایی که در سراسر مثنوی پیدا کردم، به خاطر اینکه نفر آخر هستم، طولانی نساختم که همه را با شرح بنویسم. انشالله روزگاری شاید به چاپ برسانیم و دوستان از اصل ابیات هم مستفید شوند. تشکر. تشکر دکتر صاحب رسا. می رسیم به ختم بخش اول برنامه. بازم از حوصله‌مندی شما، از تشریف آوری تک تک شما تشکر از اینکه لطف کردین و روز شنبه خود را وقت گذاشتین که در جمع ما باشین. برنامه‌های کانون فرهنگی جامی واقعاً برنامه‌هایی است که با یک انرژی و شور و هیجان یک گروه آماده میشه و خدمت شما تقدیم میشه. چنانه که میبینین دوستان همکار ما همیشه در پهلوی ما همراهی میکنن، همکاری میکنن، زحمت میکشن و جا داره که از تک تکشان تشکر بکنیم. از دوستان عزیز ما که در این برنامه و در همه برنامه ها از 13 سال به این طرف با ما همکاری کردن و با خواهش ما لبیک گفتن، تشکر میکنیم. رومینا جان از آشیانه فوتوگرافی که واقعا در 13 سال گذشته در همه برنامه ها، شاید یکی دو برنامه استثناء، ولی در همه برنامه ها زحمت کشیدن، تشریف آوردن و بخش فوتوگرافی را افتخاری و داوطلبانه انجام دادن که سپاس میکنیم از اینا. و از شما هم خواهش میکنیم که از اونا و از بزنسشان حمایت بکنین و در محافل خود، برنامه‌های خود آشیانه فوتوگرافی را استفاده بکنین. همچنان خالد جان سیغانی که ویدیوگرافر ما هستند در این برنامه، واقعا یک جوان مستعد و وقتی که من ازشان خواهش کردم و امو لیمیتیشن بودجه جامی رو برشان گفتم، با یک دید باز و با دست باز و همت
همراه ما همکاری کردن که از اونا هم تشکر میکنم. خالد جان سیدی دارن با شما همکاری بکنم. در بخش اسپانسرشپ برنامه دوستان زیادی همکاری کردن، ولی دو عزیز ما که یکی که سرور ما هستن جناب آقای محجوب و همکار دیگر ما نادیه جان دلدار بخش از این برنامه را اسپانسر شدن. یک چک همت هلایویشم. در پهلوی از او دوستان دیگه ما همچنان زحمت زیاد میکشن. بخش ساوند که مهمترین بخش برنامه است، غفور جان پوپر، اینا که عزیز و همدور چشم ما هستند و یک انسانی که واقعا جوانمرد و همونطور انسان واقعا نهایت عالی. اینا هم از 13 سال به این طرف در همه برنامه های جامی وقتی که سرشان صدا زدیم با گرچه که میبینین ساوند سیستم یکی از نواقص برنامه گذاری است که وقت مهمانا پیش از اینکه مهمانا تشریف بیارن ما اینجا هم ستاپ میکنیم یا ستاپ میشه و بعد از اون که مهمانا هم میرن دیگه این وسایل هم برنامه میمونه که باز بردن و نقل دادن از این بسیار حوصله‌مندی و انرژی کار داره. این غفور جان آمدن، یک تشکر همچنان دوستان دیگه ما که همیشه در برنامه ها سهم گرفتن، کمک کردن، کمک های مالی کردن و تشکر میکنیم. دوستان و عزیزای ما که در بخش صرف غذا و تهیه و این چیزا آماده کردن. باز هم از همکاران دیگه ما مژگان کیترینگ یا مژگان جان بخش کیترینگ دارن. همچنان تشکر میکنیم که غذای امشب اونا آماده کردن و در اینجا دوستای دیگه هم هستن که فلایرایشان گفتیم اینجا بانن که حوثانه کیترینگ است و خانم جامی اینجا هستن فکر میکنم که میشه از همه عزیزان ما برای ما همه شما نوری دیده هستن، بزنس های همه شما بر ما مهم است. از همه شما سپورت میکنیم و تقدیر میکنیم. دوست دیگه عزیز ما در اونجا لباسای افغانی دارن که من نام بزنس شان نمیفهمم. چرمه افغان بوتیک لباسای افغانی است اونجا. در وقت بریک حتما برین ببینین، نگاه کنین. همچنان بخش جولری و اینا هست، حتما نگاه کنین. و هر صورت فکر میکنم غذا آماده است. باز هم از تک تک شما تشکر. جا داره که از همکاران دیگه ما از کمیونیتی های دیگر تشریف آوردن، آقای شایب جان عزیزی که نورین بار است که در برنامه ما تشریف آوردن. اینا همیشه در سراسر کالیفرنیا و خصوص در سان دیگو یکی از کمیونیتی لیدرز یا یکی از بهترین کمیونیتی ارگانایزر یا لیدرها یا رهبرای کمیونیتی افغان بودن در سان دیگو که همیشه برنامه‌های بسیار پرچالش و پردردسر را گرفتن و موفقانه انجام دادن. هفته آینده اینا برنامه دارن که برای روز استقلال افغانستان است در بلو نایت بانکوت هال. فلایرها روی میز شماست، حتما تشریف ببرید و این برنامه را سپورت بکنید که یکی از هنرمندان خوب ما هم در اینجا شرکت میکنن، آقای ارسلی. همچنان نهاد Afghan American Business Alliance سلیمان جان بصیر و همکارانشان که واقعا زحمت زیاد میکشن جمع کردن بزنس‌های افغانی و سپورتشان. فکر میکنم که اگر کسی فراموش شده لطفا یادآوری بکنید. از تک تک شما تشکر، از واقعا از تک تک شما تشکر که لطف کردید. خانه آباد یک خواهش غریبانه دارم
نظر به تجربه که در برنامه‌های گذشته داشتیم در بخش غذا طعام صرف میشه. اگر شود که ما میز به میز طرف بریم غذا بگیریم، فکر میکنم که امو هرج و مرج کم باشه. دیگه از مهمانا و از میزای مهمان خواهش میکنیم میزای جلو که بفرماین برن غذا بگیرن. خوشحال هستیم که یکی از اشخاص اکادمیک و خوشنام افغانستان هم جناب آقای فاروقی و استاد فاروقی که تشریف کنند که در دنیا تشریف آمدن و این بدیدار هم. باز هم میریم طرف طعام. بعد نان برنامه غذای روح است که موسیقیست با رومی اکادمی و غذایشان که واقعا 100% لذت خاص می‌برد. یک خواننده بسیار بسیار نازنین و هنرمند از ایران به تازگی به لس آنجلس اومدن. خانم روزیتا یوسفی یکی از بهترین خواننده های حال حاضر ایران هستند و با صداشون آشنا میشین. مشک آن است که خود بگوید نه آن که عطار بگوید. ما قطعه پیرچنگی رو براتون اجرا میکنیم، بخشی از اپرای پیرچنگی. امیدوارم صدا خوب به شما برسه، آبروی ما حفظ بشه پیشتون. خیلی ممنون. آن شنیدستی که در عهد عمر بود چنگی مطربی با کر و فر. آن شنیدستی که در عهد عمر بود چنگی مطربی با کر و فر. از نوایش مرغ دل پران شدی و صدایش، از نوایش مرغ دل پران شدی و صدایش هوش جان حیران شدی. مجلس و دمش آراستی، مجلس و مجمع دمش آراستی، از نوای او قیامت چنگی مطربی با کر و فر، بو چنگی مطربی با کر و فر. از نوایش مرغ دل پران شدی و صدایش هوش جان حیران شدی. از نوایش مرغ دل پران شدی و صدایش هوش جان حیران شدی. مجلس و مجمع دمش آراستی، از نوای او قیامت خواستی. مجلس و مجمع دمش آراستی، از نوای او قیامت خواستی. بلبل از آواز او بی خود شدی، یک طرف ز آواز خوبش رد شدی. بلبل از آواز او بی خود شدی، زان طرف ز آواز خوبش رد شدی.
بگویم شمه ایزان نغمه ها، گر بگویم شمه ایزان نغمه ها، جانها سر برزند از دخمه ها، جانها سر برزند. گر بگویم شمه ایزان نغمه ها، جانها سر برزند از دخمه ها. گوید این آواز آواها جداست، گوید این آواز آواها جداست، زنده کردن کار آواز خداست. گوید این آواز آواها جداست، زنده کردن کار آواز خداست. مطلق این آواز خود از شه بود، مطلق این آواز خود از شه بود، گرچه از حلقوم عبدالله بود. عمر که بی عشق رفت هیچ حسابش مگیر، عمر که بی عشق رفت هیچ حسابش مگیر. آب حیات هستش، آب حیات هستش، در دل و جانش بود. هر که به جز عاشقان ماهی بی آب دان، هر که به جز عاشقان ماهی بی آب دان. مرده و پژمرده است گرچه بود او وزیر، عمر که بی عشق رفت هیچ حسابش مگیر. اون که بی عشق رفت هیچ حسابش مگیر، اون که بی عشق رفت هیچ حسابش مگیر. آب حیات عشق در دل و جانش پذیر. هر که به جز عاشقان ماهی بی آب دان، مرده و پژمرده است، مرده و پژمرده است، گرچه بود او وزیر، گرچه بود یک دست جام باده و یک دست زلف یار، یک دست جام باده و یک دست زلف یار، رقصی چنین میانه مهاخیز بیگانه ندانیم، امروز مهاخیز بیگانه ندانیم، مستی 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 بدان حد که ره خانه ندانیم،
هر که ره خانه نداری. در عشق تو از عاقله عقل برستی، در عشق تو از عاقله عقل برستی. جز حالت شوریده دیوانه ندانی، جز حالت شوریده دیوانه ندانی. در باغ به جز عکس رخ دوست، به جز عکس رخ دوست ندیدی. در باغ به جز عکس رخ دوست، به جز عکس رخ دوست ندیدی. بس شاخ به جز حالت مستانه نداری، بس شاخ به جز حالت مستانه نداری. باده ده و باده ده و باده ده و کم کن، باده ده و باده ده و باده ده و کم کن، باده ده و باده ده و باده ده و کم کن، باده ده و باده ده و باده ده و کم کن. که چندم قدح است، که چندم قدح است، که چندم قدح است، که چندم قدح است، قدح هستی. که از یاد تو ما باده ز پیمانه ندانیم، امروز مهاخیز بیگانه ندانیم، امروز مهاخیز بیگانه ندانیم. مستی مستی مستی. خیلی سپاسگزارم. الان گروه افغانستان تشریف میارن که موسیقی بسیار زیبایی رو اجرا میکنن، ما هم کمکشون میکنیم. اما یادتون باشه که اینو به حساب کنسرت ما نذارین، ما خیلی حرفه‌ای هستیم، ما اینجا در حد خونه‌مون با شما، انگار اومدیم خونه‌تون براتون ساز زدیم، اما تو کنسرتمون پروفشنال بهترین امکانات و شایسته اون چیزی که برای خودمون میگیم فرهنگ باستانی ما هست انجام میدیم. شما هم کمکمون کنین ان شاءالله. 20 سپتامبر زیباترین سالن لس آنجلس آرت آف لیوینگ. امیدوارم که شماها تشریف بیارید. قبل از اینکه